ای خدا، این چه کاری بود که کردم؟ از شدت استرس و اضطراب احساس تهوع شدید داشتم. هر آن ممکن بود بالا بیارم. آخه منو چه به این کارا؟ منو چه به این که برم خونه اربابو دید بزنم؟ آخه اگه ننه بفهمه پوستمو میکنه. وای، نکنه بره با آقام بگه. حتما مرادعلی تا حالا بهشون گفته من دختر میرزام. خدا لعنتت کنه گلپری. اگه تو از عروسی دختر خان به هم نمی گفتی، من اینجوری خودمو تو دردسر نمینداختم. تا شب بشه مردم و زنده شدم. ننه مدام پاپیچم میشد و میگفت حالا چی کار کردی که اینجوری عین بید میلرزی و رنگت مثل گچ شده؟ دوستای مهربونم، به کانال داستان‌های عاشقانه با سحر خوش اومدید. اگر تا اینجای داستان رو دوست داشتید ممنون میشم با لایک کردن و سابسکرایب کردن ما رو حمایت کنید و همینطور با زدن زنگوله کنار اون اولین نفری باشید که از داستان‌های منتشر شده کانال با خبر میشید. با ترس گفتم هیچی به خدا ننه، حالم خوب نیست، میخوام بالا بیارم. خونه گلپرینا گرسنم شد، یکم نون بیات خوردم، واسه همین حالم بد شده. ننه اخماشو تو هم کرد و گفت تو خونه خودمون گوشت و چلو میذارم جلوت، لب نمیزنی و نمیخوری، بعد میری خونه مردم نون بیات شده میخوری. گفتم ننه خوب ندارن بیچاره ها، حالا من گرسنم شد میرفتن از کجا واسم چلو می آوردن. ننه چینی به پیشونیش انداخت و از اتاق رفت بیرون. توی ده وضع ما از همه بهتر بود. آخه آقام خودش چند تا زمین کشاورزی داشت. کمتر کسی بود که تو اون دوران بتونه زمین کشاورزی داشته باشه. این زمینا از پدر آقام بهشون به ارث رسیده بود. وضعمون خوب بود، اما خب بازم نسبت به خونه خان ما گدا بودیم. اصلا انگار چیزی نداشتیم در برابر اونا. چند روز دیگه عروسی دختر خان بود و قرار بود 7 شبانه روز جشن بگیرن. میگفتن دخترشو داده به یکی از اعیونیای شهر. گلپری این چند روز مدام توی گوشم پچ میکرد. میگفت حموم خونه خان یه سوراخ کوچیک داره که میشه از توش دختر قشنگ و زیبای خان رو ببینیم. میگفت فقط اولش باید از روی دیوار بپریم. من ساده هم به حرفش گوش دادم و راه افتادیم. الان که فکرشو میکنم اصلا میبینم رو چه حسابی این کارو کردیم. وقتی رسیدیم پشت دیوار گلی منو از روی دیوار رد کرد و گفت تو اول برو بعدم من میام. وقتی از روی دیوار کوتاه عمارت خان پریدم چشمام 4 تا شد. وای چه خونه قشنگی. درسته که ما یه جای سرسبز زندگی میکردیم، اما حیات خونه خان از جنگلم قشنگتر بود. حموم همونجا کنار دیوار بود. طبق نشونی هایی که گلپری داده بود سوراخو پیدا کردم و داخل رو نگاه میکردم. اصلا حواسم به این نبود که چرا گلپری نیومده. زنای سفید و فربه یه تیکه پارچه دور روناشون تاب داده بودن و مشغول شستشو بودن. حالا من دختر خانو از بین اینا چطور پیدا میکردم؟ همینجور که مشغول نگاه کردم بودم صدایی از اون طرف باغ به گوشم خورد که گفت داری اونجا چه غلطی میکنی؟ هان؟ از ترس داشتم پس میافتادم. خدایا حالا من چطور خودمو از اینجا نجات بدم؟ مرادعلی یکی از اهالی ده که از نگهبانای خونه خان بود سری به سمتم حمله کرد. 2 پا داشتم و 2 پاهم قرص کردم و با تمام وجود میدویدم. سر و کله چند نفر دیگه هم پیدا شده بود. همه دنبالم میدویدن. توی دلم فقط گلپری رو لعنت میفرستادم. اونقدر سری میدویدم که هر لحظه ممکن بود کله پا بشم. با دیدن دیواری که گوشش فرو ریخته بود جون گرفتم و زودی از روی دیوار رد شدم. مثل آهویی که گرفتار شده بود و میخواست از چنگش در بره دویدم و خودمو به رودخونه رسوندم. میترسیدم برم خونه و دنبالم بیان. پشت درخت بزرگی نشستم و شروع کردم به نفس زدن. قفسه سینم میسوخت، اما خوشحال بودم که از دستشون فرار کردم. قطعاً اگه به هم میرسیدن یا خودمو فلک میکردن یا آقای از همه جا بی خبرمو. کمی کنار رودخونه نشستم و آبی به دست و صورتم زدم. وقتی مطمئن شدم کسی نیست به سمت خونه حرکت کردم.
اون شب تا نزدیکی‌های صبح خواب به چشمم نیومد. هر لحظه فکر می‌کردم مراد علی بیاد و به آقام بگه. من بچه اول خانواده بودم. 3 خواهر کوچیک‌تر از خودم داشتم. اسمم سیمینه. خواهر دومم محلقا، سومی پوران و آخریم زینت بود. ما برادر نداشتیم و همین بهونه‌ای شده بود تا ننه عذرا راه و بیراه ننه رو بچزونه. کافی بود ننه از جلوش رد شه. سری بحث زن گرفتن آقامو پیش میکشید و میگفت این همه مال و اموال بمونه واسه کی؟ نکنه میخواین بزنین پشت قباله این دخترا؟ ننه هم هرس میخورد و دق و دلیشو سر ما خالی میکرد. بعد وقتی اینجا بود که خونه ننه عذرا چسبیده به خونه ما بود و هر روز شاهد این کشمکش ها بودیم. عمو مرتضی، برادر بزرگ آقام، اونم خونه‌اش کنار خونه ننه عذرا بود. همه توی کوچه زندگی میکردیم. زن عمو مرتضی اسمش ماه سلطان بود و شیطان واقعی بود. اونقدر که ننمو اذیت میکرد، هم با حرفاشو هم با کاراش. اصلا این بشر انگار وجودش رو با کینه درست کرده بودن. ننه تعریف میکرد که وقتی منو حامله بوده از حرفاش فهمیده که توی غذاش دعا ریخته تا بچهش دختر شه و پسرای خودش وارث اون زمینا و مال و اموالمون بشن. البته به جز آقا و عمو مرتضی یه عموی دیگه هم داشتیم که توی ده دیگه زندگی میکرد و گاهی با خانواده‌اش میومدن و سری میزدن. از به دنیا آمدن زینت 6 سالی گذشته بود و ننه دیگه حامله نشده بود. هر روز کارش رفتن پیش این ملا و اون دعانویس بود. فکر میکرد اینا میتونن کاری کنن که حامله بشه و پسر بزاد. هر روز به بهانه یه چیزی از خونه بیرون میرفت و با کلی دعا و داروی گیاهی برمیگشت. اما خب فایده ای نداشت. انگار آقا هم دیگه نسبت به ننم سرد شده بود و بعدش نمی اومد یه زن دیگه بگیره. هیچ وقت صدای گریه های ننم رو یادم نمیره. وقتی شبا زار میزد و از خدا میخواست پسری بهش بده تا به خاطر ما 4 تا زندگیش حفظ بشه و آقام سر شبو نیاره. اما خب خواست خدا این بود. روز بعد بود که گلپری اومد سراغم. با عصبانیت نزدیک شدم و با کف دست توی سینه‌ش کوبیدم. قدمی به عقب برداشت و گفت آهای چته؟ چرا میزنی؟ با خشم گفتم دروغگو، دیروز منو توی دردسر انداختی. مگه این تو نبودی که گفتی تو برو من میام؟ چرا نیومدی؟ هان؟ گلپری گفت من دروغ نگفتم. میخواستم بیام اما همون لحظه یه نفر اومد و من مجبور شدم فرار کنم. چپ چپ نگاهش کردم و گفتم من حرفاتو باور نمی کنم. گلپری گفت به جون آقام راست میگم سیمین. وقتی قسم خورد کمی نرم شدم و حرفشو باور کردم. سیمین حوصله‌ام سر رفته. بیا بریم کنار رودخونه پامونو بذاریم تو آب و با هم حرف بزنیم. ذوق زده گفتم باشه بریم. بذار به ننم بگم و بعد بیام. هر جوری بود ننه رو راضی کردم و همراه گلپری به کنار رودخونه رفتیم. وقتی پامو توی آب سرد رودخونه گذاشتم نفس عمیقی کشیدم. چی میشد اگه ننه باز حامله میشد و پسر میزایید تا دوباره مثل قبل با همون مهربون بشه؟ نکنه واقعا آقام بره و زن بگیره و هوو بیاره سرمون. خدایا خودت کمکمون کن. کمی بعد گلپری بلند شد و گفت سیمین بیا بریم دیگه، بسه. الان ننم عصبانی میشه. گفتم گلپری تو برو، منم میام. یکم دیگه پامو بذارم تو آب میام خونه. شونه هاشو بالا انداخت و رفت. دروغ چرا؟ حوصله خونه رو نداشتم. وقتی ناراحتی ننمو میدیدم حالم خراب میشد. کاش من جای گلپری بودم. درسته وضعشون خیلی بد بود و همشون خشک میخوردن، اما دلشون خوش بود. گلپری یه خواهر 18 ساله داشت که هنوز ازدواج نکرده بود. اما ننه‌اش انگار نه انگار اصلا خم به ابرو نمی آورد. اونقدر توی فکر و خیال غرق شده بودم که نفهمیدم داره غروب میشه. یه آن به خودم اومدم. زود از جا بلند شدم و به سمت خونه راه افتادم. از رودخونه تا سر کوچه ما جاده کوچیکی بود که اطرافشو درخت پوشونده بود و شبیه دالان شده بود. ما بهش میگفتیم جاده درختی. همینطور که داشتم توی جاده درختی قدم میزدم کسی از وسط درخت‌ها بیرون پرید و
دستشو جلوی دهنم گذاشت. از ترس نزدیک بود خودمو خیس کنم. هرچی سعی می‌کردم جیغ بزنم فایده‌ای نداشت. فقط صدای خفه‌ای از گلوم بیرون میزد. مرد ناشناس به زور منو دنبال خودش پشت درختا کشوند و من داشتم پس میافتادم. با خرش زیر لب غرید: میای تو حیاط عمارت خان زن و بچه‌شو توی حموم دید میزنی؟ خان در به در دنبالته. میدونی که چقدر رو زن و بچه‌ش حساسه. اینا رو که شنیدم تو دلم گفتم وای خدا، پس بالاخره مرادعلی منو لو داد. اشکام روی دست مرد ناشناخت میریخت و اون دستشو محکم‌تر روی دهنم فشار میداد. انگار واقعا قصد داشت منو خفه کنه. وقتی که دیگه نفسم داشت بند میومد دستشو از جلوی دهنم برداشت و منو محکم روی زمین پرت کرد و گفت: بچه هم نیستی که بگیم از سر بچگی بوده. اصلا از کجا معلوم که کار همیشگیت نباشه؟ با وحشتی که به جونم افتاده بود گفتم: آقا، به خدا اولین بارم بود. من تا حالا از این کارا نکردم. تو رو خدا بذار برم. حالا شب میشه. روی زمین کنارم زانو زد و گفت: نه، انگار حالیت نیست دارم راجع به چی حرف میزنم. اشکالی نداره. پاشو برو. اما اگه خانم شب با بند و بساط فلک اومد در خونتون تعجب نکنی یا. اینا رو گفت و بلند شد تا بره. از ترس احساس میکردم هر آن ممکنه قلبم ایست کنه. خدایا، من ننم یه ترکیه آروم به دستم میزد جونم در میومد. حالا چطور فلک شدن رو تحمل کنم؟ زود بلند شدم و گفتم: آقا، تو رو خدا به خان نگو. هر کاری بخوای میکنم. فقط نزار فلکم کنن. خنده موزیانه‌ای کرد و گفت: الان که چیزی یادم نمیاد. اما فردا قبل غروب بیا همینجا. شاید یه فکری برات کردم. از خوشحالی نزدیک بود بال در بیارم. از اینکه دیگه فلک نمیشم. مرد ناشناس رفت و منم سری به سمت خونه را افتادم. ننم دوباره شروع کرد به غر زدن که چرا تا این موقع بیرون موندم. معلوم بود دوباره گریه کرده. خدایا، کاش کاری از دستم برمی اومد تا براش انجام بدم. هوا رو به تاریکی بود که آقا اومد. ننم زودی با خوشرویی سفره رو پهن کرد و همه دور سفره جمع شدیم. جدیداً آقا اخمو شده بود و توی خونه نمیخندید و همین هم ننم آزار میداد. به محض تموم شدن غذا با اشاره ننم سفره رو جمع کردم و ظرفا رو توی حیاط بردم تا بشورم. ذهنم درگیر مرد ناشناس بود که فردا چی ازم میخواد. با صدای در از فکر و خیال بیرون پریدم. در رو باز کردم و ننه عذرا با ابروهایی که برای ما همیشه در هم گره خورده بود وارد شد. گفت: آقات کجاست دختر جون؟ گفتم: داخل ننه عذرا. دستاشو پشت سرش گره داد و داخل رفت. میدونستم حتما اومده تا بحث زن گرفتن آقامو پیش بکشه. ظرفا رو سریع آب کشی کردم و دنبالش راه افتادم. ننم کنار آقا نشسته بود و براش انار دون میکرد. ننه عذرا یا اللهی گفت و داخل شد. آقا سریع خودش رو جمع و جور کرد و گفت: خوش اومدی ننه. بیا همینجا کنار خودم بشین. ننه عذرا گفت: انگار بد موقع اومدم. داشتین خوشو بش میکردین. ننم با خنده‌ای که معلوم بود اجباریه گفت: نه ننه عذرا، خوش اومدی. بفرما بشین، شما که غریبه نیستی. بعدم رو به من گفت: سیمین، یه چایی دم کن. باشه‌ای گفتم و توی مطبخ رفتم. اما تموم هوش و حواسم به اتاق بود. همون جور که حدس می‌زدم ننه عذرا رو به مادرم گفت: چی شد عروس؟ این ما هم خبری از بچه نیست؟ من به جای ننم خجالت می‌کشیدم. از سکوتش میشد به همه چیز پی برد. ننه عذرا گفت: ببین میرزا، تو الان جوونی، بر و رو داری. دست رو هر زنی بذاری 2 دستی تقدیمت میکنن. اما 2 سال دیگه که سنت میره بالا به این راحتی دختر جوون بهت نمیدن. ننه، من که نمیگم زن و بچه تو دور بنداز. خونه به این بزرگی 1 نفر دیگه هم اضافه میشه. از خشم داشتم میلرزیدم. خدا میدونه حالا ننم توی دلش چه خبره. آقا گفت: والا چی بگم؟ همین حرف کافی بود تا ننم با بغض بگه: همین میرزا، یعنی تو هم دلت راضیه بری یه زن دیگه بگیری؟ اصلا مگه گناه من چیه که پسر نمیزام؟ ننه عذرا، تو میخوای زندگی ما رو خراب کنی.
تو چشم دیدن خوشبختی ما رو نداری. بقیه عروسات که پسر زاییدن. پس دیگه از جون من چی میخوای؟ صدای سیلی که توی صورت ننم خورد حتی توی مطبخم رسید. با عصبانیت خودم رو توی اتاق انداختم و با دیدن ننم که بی صدا زیر دست و پای آقام کتک میخورد عقلم رو از دست دادم. خودم رو روش انداختم و گفتم ولش کن آقا، چی کارش داری؟ چون حقیقت رو گفته داری کتکش میزنی؟ ننه عذرا سر جاش نشسته بود و به من و مادرم ناسزا میگفت. آقا بالاخره دست از کتک زدن ما برداشت و توی حیاط رفت. ننه عذرا که دلش از کتک خوردن مادرم خنک شده بود بلند شد تا بره. مادرم گفت پیرزن خرفت، فکر نکن نمیمیری. انشالله یه روزی بدنت کرم میزنه و از بوی گندت کسی نزدیکت نمیاد. ننه عذرا با عصبانیت برگشت و گفت خفه شو زنی که تا نیومدم موهاتو دونه دونه بکنم. زنی که عرضه پسر زاییدن نداره باید بندازیش جلوی سگ. پسر بدبخت من چه گناهی کرده که باید جور تو رو بکشه؟ فردا این دخترای به درد نخورت میخوان برن رو زمین آشکار کنن؟ مامان چیزی نگفت و با نفرت نگاش کرد. میدونست هر چی بگه فقط باعث میشه بیشتر کتک بخوره. همین که ننه پاشو از در بیرون گذاشت مادرم بلند زد زیر گریه و صدای حقحقش توی خونه پخش شد. خواهرای دیگم هم اومده بودن. ما 4 تا رو توی بغل گرفته بود و با هم اشک میریختیم. اشک برای آینده‌ای که معلوم نبود قراره چه به سرمون بیاد. هنوز چند لحظه ای از رفتن ننه نگذشته بود که دوباره برگشت. در رو باز کرد و با خوشحالی گفت فردا خونه رو تر و تمیز کنید. اگه خدا بخواد میرزا راضی شده زن بگیره. بعدم در رو بست و رفت. این بار مادرم توی سر و صورت خودش میکوبید و همه رو نفرین میکرد. هر جوری بود با محلقه آرومش کردیم و بردیمش توی اتاق. اونقدر گریه و زاری کرد تا بالاخره خوابش برد. حق داشت. واقعا عاشق آقام بود و در حقش هیچ کوتاهی نکرده بود. اون شب آقام خونه نیومد و رفت تا خونه ننه عذرا بخوابه. خدا میدونه حالا چه حرفایی که توی گوش آقام نمیخونه. صبح وقتی از خواب بیدار شدم همش توی فکر اون مرد ناشناس بودم. حالا چطور باید میرفتم؟ مادرم که حالش خوب نبود. هرچی به غروب نزدیکتر میشدم اضطرابم بیشتر میشد. بالاخره محلقا رو راضی کردم کنار مادرم بمونه. از خونه بیرون زدم. اول با احتیاط اطراف خونه رو نگاه کردم و وقتی مطمئن شدم کسی نیست به سمت جاده درختی را افتادم. با خودم میگفتم خدا کنه زودتر بیاد و برگردم خونه. وقتی رسیدم کسی نبود. خوشحال شدم و با خودم گفتم حتما پشیمون شده و خدا میکردم که اصلا نیاد تا من بتونم از این کابوس راحت شم. با خودم گفتم کمی اینجا میمونم. اگه نیومد زود برمیگردم خونه. حتی مدت ها هم دیگه بیرون نمیام. حدوداً نیم ساعتی گذشته بود. خبری ازش نشد. خوشحال بلند شدم تا برگردم. اما هنوز چند قدمی بر نداشته بودم که با صدایی از پشت سرم سر جام میخکوب شدم. لعنت به این شانس. کاش کمی زودتر میرفتم. همون صدا اومد و گفت کجا؟ دیر اومدم که داری میری؟ به سمتش برگشتم و گفتم آقا من باید برم خونمون. میشه بگی چه کاری با هم داری؟ مادرم حالش خوب نیست. باید برم سراغش. نگاهی به دور و بر کرد و گفت اینجا که نمیشه. کسی میاد میبینه. ناسلامتی من پسر خانم. پس بگو. پسر خانه که اونقدر بی پروا و نترسه. تو دلم گفتم الهی گور به گور بشی مرادعلی که اینطور منو لو دادی. از وقتی فهمیدم پسر خانه کمی ترسیدم. چون مادرم همیشه تعریف میکرد خان و ایل و تبارش خودشونو صاحب مردم میدونن و هر کاری که دلشون بخواد میکنن. آروم گفتم مگه چه کاری داری آقا؟ خب همینجا بگو. من جای دیگه ای نمیتونم بیام. اخماشو در هم کشید و گفت نشد دیگه. قرار بود هرچی گفتم به حرفم گوش بدی. حالا هم اشکالی نداره. اگه نمیخوای بیای برو. اما خب امشب منتظر خان باش. دست گذاشته بود روی نقطه ضعفم. چون خوب میدونست از فلک شدن میترسم. خنده موزیانه‌ای کرد و راه افتاد. منم دنبالش روونه شدم.
از روی پل رودخونه گذشتیم و کمی اون طرفتر لابلای درخت‌ها یک کلبه چوبی قشنگ بود. به اونجا رسیدیم. از ترس داشتم میمردم. نکنه بخواد بهم دست درازی کنه. اون وقت همینجا خودم رو توی آب رودخونه میندازم و به خونه بر نمیگردم. پسر خان در کلبه رو باز کرد و گفت بیا داخل. انتظار که نداری اینجا باهات حرف بزنم. نترس، کاری باهات ندارم. نمیدونم چرا نمیتونستم حرفاشو باور کنم. خب اگه نمیخواست کاری کنه چرا همونجا نگفت؟ تو جاده درختی. گفتم نمیتونم داخل بیام. لطفاً همینجا بگو. چرا باید تنها با شما توی این کلبه بمونم؟ دوباره عصبانی شد و گفت اگه نمیخوای بیای پس برو خونه. من که اصرارت نکردم. خودت دنبالم راه افتادی. مطمئن بودم با این حرفا میخواست قضیه فلک شدن رو برون بیاره. پس بدون هیچ حرفی توی کلبه رفتم. اونم داخل شد و چفت در رو زد. خدایا این میخواد چه بلایی سر من بیاره؟ اگه حیثیتم رو لکه‌دار کنه باید چه کار کنم؟ این که پسر خانه و کاری از دست من بر نمیاد. با ترس بهش نگاه کردم و گفتم خب بگو دیگه. من میخوام برم. کار دارم. نزدیکم شد و گفت تو چرا اینقدر میترسی؟ من که گفتم کاری باهات ندارم. اونقدر به هم نزدیک شده بود که صدای نفساشو میشنیدم. نزدیک بود به گریه بیفتم. با بغض گفتم تو رو خدا بذار برم. مادرم الان دلنگرانم میشه. با پشت دست آروم روی گونم کشید. نگاهش روی لبام قفل کرد. آروم گفت اگه میخوای بری برو. اما بذار اینو بهت بگم. بعد برو. چند وقت پیش یه نفر اومده بود توی حیاط عمارت و کمی از میوه ها چیده بود. از شانس بدش وقتی نگهبان دنبالش میفته خان با سر و صداشون متوجه میشه و میدونی چه بلایی سرش آورد؟ نمیدونی. 2 روز پشت سر هم فلکش کرد. الان 2 ماهه که نمیتونه راه بره. افتاده تو خونه. گفتم شاید تو از فلک بترسی و نخوای این بلا سرت بیاد. قفسه سینم بالا و پایین میرفت. هنوز توی فکر فلک بودم که حس کردم لبام داغ شد. فکر میکردم اگه این کارو بکنه حسابی عصبانی میشم و فلک شدن رو به جون بخرم. اما حالا انگار دست و پاهام بی‌حس شده بود. یه حس عجیب بود. پسر خان منو بیبوسید و من هیچ اعتراضی نمی کردم. وقتی دستاش دور کمرم حلقه شد چشمامو بستم. حس می کردم روحم داره از بدنم خارج میشه. لحظه ای از بوسیدنم دست کشید و در گوشم گفت من عاشق دخترای چشم رنگیم. توی این ده فقط تو چشمات رنگیه. اگه بذاری همیشه اینجوری از آغوشت لذت ببرم قول میدم چیزی به خان نگم. با تعجب و وحشت بهش خیره شدم. به زور دهنم باز کردم و گفتم چی؟ یعنی من هر روز بیام اینجا؟ پسر خان گفت هر روز که نه، اما یه روز در میون باید بیای. بهت قول میدم کاری باهات نداشته باشم. همینجوری کمی پیشم بمون و برو. باورم نمیشد این همون پسر وحشی باشه که دیروز میخواست خفم کنه. نمیدونم چرا لحنش اینقدر مهربون شده بود. راستش منم بدم نیومده بود. با تمام مشکلاتی که توی خونه داشتم امروز توی این کلبه حس خوبی گرفته بودم. بدون اینکه جوابی بهش بدم به سمت در رفتم و چفت در رو باز کردم. قبل از اینکه بیرون برم گفت پس فردا همینجا منتظرتم. دیر نکنی. چیزی نگفتم و به سمت خونه پرواز کردم. وای خدایا، هوا داشت تاریک میشد. مادرمم که اعصابش خراب بود. الان حتما حسابی دوام میکرد. نمیدونم چرا. یه حس متفاوتی توی وجودم جوونه زده بود. وقتی یاد بوسه های پسر خان میافتادم حس خوبی همه وجودم رو میگرفت. میدونستم این کار اشتباهه. اما چه کار کنم؟ حس خوبی بهم داده بود. این حسو از خودم که نمیتونستم پنهون کنم. وقتی به خونه رسیدم مادرم و خواهرام روی سکو نشسته بودن. مادرم سرش رو بسته بود و گریه میکرد. دخترها هم ناراحت کنارش گس کرده بودن. برخلاف تصورم مادرم حتی نپرسید کجا بودی. انگار توی همین 1 ساعتی که نبودم اتفاق تازه‌ای افتاده بود. توی مطبخ رفتم و محلقا رو صدا کردم. محلقا گفت
چرا انقدر قرمز شدی آبجی؟ گفتم هیچی، از رودخونه تا اینجا دویدم، قرمز شدم. بگو چه اتفاقی افتاده؟ چرا ننه دوباره داره گریه میکنه؟ محلقا با ناراحتی گفت آقا قراره امشب زن جدیدش رو به خونه بیاره. ننه عذرا بالاخره کار خودش رو کرد. با تعجب گفتم چی؟ کی این حرفو زده محلقا؟ گفت ننه عذرا خودش اومد گفت که امشب زن جدید میاد، اتاق بزرگه رو خالی کنید براش. اشک اومده بود توی چشمام. آقام چطور تونست این کارو با همون کنه؟ گفتم حالا کیه این زنی که میگن؟ محلقا آروم گفت نمیدونم سیمین، چیزی نگفت، ولی از اهالی همین ده خودمونه. تمام اتفاقاتی که توی اون کلبه چوبی برام افتاده بود رو فراموش کرده بودم. فقط به این فکر میکردم که چه کسی قراره بیاد و برای آقام وارث بیاره. از ته دل دعا میکردم هیچ وقت بچه دار نشه، تا مادرم بیشتر از این عذاب نکشه. اون زمان گرفتن زن دوم یه قضیه عادی بود، اما برای مادرم که با تمام وجود عاشق آقام بود غیر قابل تحمل بود. آخر شب بود که با صدای کل و شادی از جا پریدم. پس آقام بالاخره کار خودش رو کرد. مادرم دوباره گریه و زاری رو شروع کرده بود. دلم میخواست با دستای خودم ننه عذرا رو خفه کنم. کمی بعد در باز شد و آقام با زنی که چادر سفید روی سرش داشت داخل شد. ننه عذرا و چند نفر دیگه هم پشت سرشون داخل اومدن. وقتی چشمم به گلپری و مادر و خواهرش افتاد تعجب کردم. اینا اینجا چی کار میکنن؟ حتما از فامیلای این زنه هستن. ننه عذرا نیشش تا بناگوش باز بود و دست میزد. مادرم همون لحظه‌ای که صداشون از کوچه اومد با گریه توی خونه رفت. اما من با اخم گوشه ایستاده بودم. گلپری با خنده اومد کنارم و گفت چته سیمین؟ چرا اخماتو کردی تو هم؟ گفتم به نظرت نباید ناراحت باشم؟ واسه ننم هوو آوردن. انتظار داری بیام وسط برقصم؟ اگه بفهمم این عروسکیه ننشو به ازاش میشونم. یه لحظه حس کردم رنگ و روی گلپری پرید. وسوتی گفت مگه نمیدونی کیه سیمین؟ گفتم نه، کیه؟ از فامیلای شماست. گلپری زود گفت من باید برم سیمین، فعلا خدافظ. با خودم گفتم چرا این اینجوری کرد؟ کم کم اون چند نفر مهمانم خداحافظی کردن و رفتن. حالا فقط آقا و عروس و ننه عذرا مونده بودن و من. ننه عذرا به آقام گفت میرزا، مادر، اینجا که زن و بچت هستن نمیشه بخوابین. اینا دخترن، چشم و گوششون باز میشه. شما برین خونه من شبو میخوابم اینجا. وای خدای من، چقدر پرو بود. چطور میخواستم شب رو پیش مادر من بمونه؟ آقا با نیش باز گفت باشه ننه، پس ما بریم دیگه. همون لحظه ننه عذرا دستشو برد و چادر عروس رو بالا زد. حس کردم خون توی رگام منجمد شد. از چیزی که میدیدم نزدیک بود سکته کنم. این که کبرا خواهر گلپری بود. یعنی کبرا حاضر شده بود زن آقام بشه. اینقدر از شوهر کردنش ناامید شده بودن که حاضر شدن بدنش به آقام. آقام دست کبرا رو گرفت و به سمت خونه ننه عذرا راه افتادن. من هنوز توی شوک بودم. با صدای ننه عذرا که گفت چته؟ چرا مثل درخت خشکت زده؟ به خودم اومدم. گفتم ننه عذرا، کبرا رو گرفتین واسه آقام؟ چشماشو درشت کرد و گفت این فضولیا به تو نیامده. برو یه رخت خواب واسم پهن کن، از صبح تا حالا سر پام. یه لحظه تمام این چند سالی که با حرفاش ما و مادرم رو اذیت کرده بود جلوی چشمم اومد. همیشه ما رو به جرم دختر بودن خورد میکرد. با خشم نگاش کردم و گفتم به من چه؟ برو بگو کبرا جونت واسط بندازه. تا اینو گفتم شروع کرد به فحش دادن و به سمتم حمله کرد. داخل پریدم و در رو قفل کردم. از توی حیاط داد و بیداد میکرد و قسم میخورد آدمم کنه. میدونستم آقام حالا اونقدر محو کبرا شده که اهمیتی به جیغ و دادای ننه عذرا نمیده. کمی بعد در رو به هم کوبید و رفت. حتما رفت خونه عمو مرتضی. توی اتاق رفتم تا سری به مادرم بزنم. توی رخت خواب دراز کشیده بود و به سقف خیره شده بود. خیلی دلم براش میسوخت. رفتم کنارش دراز کشیدم.
دستشو توی موهام کرد و شروع کرد به نوازش کردن موهام. میدونست من عاشق این کارم. اونقدر از نوازشش آروم گرفتم که خیلی زود چشمام گرم شد و خوابیدم. فردا صبح وقتی از خواب بیدار شدم، مادرم توی رخت خواب نبود. یه لحظه از ترس اینکه نکنه ما رو ول کرده باشه و رفته باشه ترسیدم. سری بلند شدم و از اتاق بیرون رفتم. اما با دیدنش که کنار سفره نشسته بود و به زینت صبونه میداد، نفس راحتی کشیدم و دوباره توی رخت خواب رفتم. فکر این که کبرا زن بابام شده لحظه ای ولم نمی کرد. گلپری چطور تونسته بود از من مخفی کنه؟ حتی دیروز که کنار رودخونه رفتیمم حرفی به هم نزد. از اول باید میفهمیدم این دختر ذات نداره. وای به حالش اگه دستم بهش برسه. میدونم چه بلایی سرش بیارم. چند روزی گذشت و آقا و کبرا هنوز خونه ننه عذرا بودن. اونقدر حال مادرم بد بود که دیگه نتونسته بودم به کلبه چوبی برم. توی این مدت آقا حتی سریم به ما نزده بود. حتما کبرا حسابی دلشو برده بود که اونقدر بی خیال ما شده. بعد از 4-5 روز آقا اومد و با اخم مادرم گفت اتاق بزرگه رو برای کبرا آماده کنین. مادرم گفت آقا من و این بچه ها با هم 5 نفریم. اون که 1 نفره. اون بره تو اون اتاق کوچیکه. اما آقا با تحکم گفت غروب که اومدم اتاق خالی باشه ها و یعنی من میدونم و شماها. دوباره مادرم روی سکو نشست و شروع کرد به گریه وزاری. اونقدر حالم گرفته شد که تصمیم گرفتم بعد از ظهر هر جور شده به کلبه چوبی برم. وقتی ناهار رو خوردیم به محلقا سپردم حواسش به مادر باشه. راه افتادم. از ترس هر چند قدمی که برمی داشتم برمی گشتم و پشت سرم رو نگاه می کردم. وقتی رسیدم انگار کسی نبود. پکر شدم و خواستم برگردم. اما پشیمون شدم. با خودم گفتم کمی میشینم شاید پیدا شد. در کلبه چفت بود و نمیتونستم داخل برم. روی تنه درخت بریده‌ای که اون اطراف بود نشستم و توی فکر رفتم. کبرا هنوز نیومده. تموم فکر و ذهن آقام رو به هم ریخته بود. وای از روزی که یه پسرم به دنیا می آورد. خدا نکنه. اگه پسر به دنیا بیاره مادرم دق میکنه حتما. همینجور که توی فکر بودم کسی از پشت دستاشو روی چشمام گذاشت. با ترس بلند شدم. با خودم گفتم نکنه کسی دنبالم اومده باشه. خواستم جیغ بزنم که با شنیدن صداش خیالم راحت شد. پس خودش بود. دستاشو از روی چشمام برداشت و گفت چه عجب از این طرفا. رفتی که رفتی آره. فکر نمی کردم دیگه بیای. با خجالت گفتم ببخشید. یه مشکلی برام پیش اومده بود. نتونستم بیام. خندید و دستمو گرفت. دنبال شبونه کلبه چوبی شدم. نمیدونم چرا در مقابلش اونقدر ضعیف بودم. وقتی داخل رفتم درو چفت کرد و گفت خب حالا بگو ببینم چرا این چند روز نیومدی؟ روم نمیشد بگم آقام زن دوم گرفته. الکی گفتم مادرم حالش خوب نبوده و مجبور بودم پیشش بمونم. آروم منو بغل کرد. توی آغوشش گم شدم. بوسه بارونم کرد. از خود بی خود شده بودم. هیچ کار دیگه ای نمی کرد. انگار فقط همین در آغوش کشیدن و بوسیدن بهش آرامش میداد. بهش قول دادم که از این به بعد بیشتر بیام و ببینمش. برعکس روز اول که اخمای در هم گره خورده‌اش وحشت به جون آدم مینداخت، حالا مهربونی از چشماش میبارید. هنوز ازش خجالت میکشیدم و خانزاده صداش میکردم. اخم ریزی کرد و گفت خانزاده چیه؟ من اسمم یزدانه. پس همون یزدان صدام کن. دم غروب بود که بعد از کلی حرف زدن به خونه برگشتم. اتاق بزرگ خالی شده بود و قرار بود کبرا بیاد و توش زندگی کنه. ما 5 نفرم باید توی اتاق کوچیک میخوابیدیم و کبرا که هنوز 1 هفته از اومدنش نمیگذشت دست روی بزرگترین اتاق گذاشته بود. نمیدونم چرا همیشه از کبرا بدم میومد. وقتایی که سراغ گلپری میرفتم چنان با اخم و غیظ نگام میکرد که انگار ارث پدرش را از من طلب داشت. میدونستم به خاطر پول تن به این ازدواج داده. حتما آقام شیربهای خوبی بهشون داده بود و مهریه خوبی هم براش زده بود. بعد از شام بود که با صدای ننه عذرا متوجه اومدنشون شدیم. مادرم دوباره با بغض بلند شد و توی اتاق رفت. آقا انگار 10 سال جوان‌تر شده بود.
کبرا هم نیشش تا بناگوش باز بود و میخندید. ننه عذرا وقتی خیالش راحت شد که توی اتاق رفتن، خنده‌ای کرد و رفت. آقا حتی به ما نگاه هم نکرد. توی ایوون خونه نشسته بودیم و در حال شام خوردن بودیم که اومده بودن. بغض گلومو گرفته بود. مگه دختر بودنمون دست خودمون بود که اینجوری با همون رفتار میکرد؟ سری بلند شدیم و دست از خوردن شام کشیدیم. سفره رو من و محلقا جمع کردیم و وسایل بردیم مطبخ. بعد از اینکه کارای مطبخ رو انجام دادیم، محلقا رفت توی اتاق پیش مادرم. اما من آروم پشت در اتاق رفتم و گوشم رو به در چسبوندم. صدای خنده های کبرا توی اتاق پخش شده بود. بی‌پروا میخندید و دلبری میکرد. مادر ساده من اونقدری که به فکر آقا و ما بود وقتی برای خنده هم نداشت. صدای کبرا رو شنیدم که با خنده گفت: آقا میرزا، تو رو خدا نرو، من تنهایی میترسم. آقام گفت: نترس، میرم سری به بچه‌ها میزنم و میام. با شنیدن این حرف سری از در اتاق دور شدم و رفتم توی اون یکی اتاق. کمی بعد آقام به اتاق ما اومد. با بی‌تفاوتی تابی توی اتاق خورد و وقتی دید که مادرم بهش محل نمیده دوباره رفت تا کبرا تنها نمونه. روزها میگذشت. کبرا یا توی اتاقش بود یا پیش ننه عذرا. انگار حسابی ننه عذرا رو شیفته خودش کرده بود. از روزی که کبرا توی اون اتاق بزرگ ساکن شد، پای مادر و خواهرش به خونه ما باز شده بود. از صبح می اومدن و شب می رفتن. اونقدر پرو بودن که راحت توی مطبخ می رفتن و هر غذایی که دوست داشتن برای خودشون درست می کردن. مادرم هر روز حال روحیش بدتر می شد. خیلی کم حرف می زد و همیشه توی فکر بود. من تمام این چیزا رو از چشم ننه عذرا می دیدم و قسم می خوردم هر جور شده انتقام مادرم رو ازش بگیرم. طبق قولی که به یزدان داده بودم بیشتر روزا پیشش می رفتم و کمی از جو متشنج خونه دور می شدم. می دونستم این کار بده. می دونستم اگه کسی بفهمه حتما سرمو می برن و روی سینم می زارن. اما برای فرار از مشکلات خونه به این راه پناه برده بودم. کبرا حسابی آقا رو توی مشت خودش گرفته بود. توی اون مدت آقا برای لحظه‌ای هم که شده سراغ مادرم نمی اومد. فقط می اومد سری می زد و می رفت. گلپری اونقدر پوز می داد که حتی سلامم نمی کرد. انگار نه انگار که توی خونه ما بخور می کنه. 2 ماهی گذشته بود و هنوز کبرا حامله نشده بود. هر شب که می خواستم بخوابم فقط از خدا می خواستم بچه دار نشه. چون علت تمام ناراحتی‌ها و گریه‌های مادرم اون بود. چند باری دایی بزرگم اومده بود دنبال مادرم تا اونو با خودش ببره. اما اونقدر ما بچه‌ها گریه وزاری کرده بودیم که پشیمون میشد و برمیگشت. آخه ما بدون مادرم چطور باید میون اون آدما زندگی میکردیم؟ زن عمو مرتضی که همیشه با مادرم دشمنی داشت و اذیتش میکرد، حالا تبدیل به صمیمی‌ترین دوست کبرا شده بود. اما به قول مادرم اون به هیچ کس رحم نمیکرد. الانم که اینقدر دور و بر کبرا میچرخه به خاطر هرس دادن ما بود. چند روزی بود یزدان همیشه گرفته و ناراحت بود. دیگه از بوسه ها و آغوش پر محبتش خبری نبود. هر کاری میکردم نمیتونستم علت ناراحتیشو بفهمم. تا اینکه یه روز هرچی توی کلبه چوبی منتظرش موندم نیومد که نیومد. اولین بار بود که بدقولی میکرد. اونقدر دلم براش تنگ شده بود که تا غروب منتظرش نشستم. اما ازش خبری نشد. بلند شدم و به سمت خونه رفتم. یعنی یزدان کجا رفته بود که امروز نیومده بود؟ وقتی به خونه رسیدم ننه عذرا خوشحال و خندون از اتاق کبرا بیرون زد. دلم هوری ریخت. گفتم نکنه کبرا حامله شده. اما به خودم نهیب زدم و گفتم خدا نکنه. توی همین افکار بودم که ننه بدون اینکه به من توجهی کنه با نیشی که تا بناگوش باز بود از کنارم رد شد و رفت. نمیدونستم چجوری باید سر از کار کبرا در بیارم. از حال روز مادرم معلوم بود که هنوز چیزی نمیدونه. تمام هوش و حواسم به در بود که وقتی آقا اومد هر جور که شده حرفاشونو گوش بدم تا شاید متوجه قضیه بشم. هوا تاریک بود که آقام اومد. مثل همیشه بدون اینکه به اتاق ما نگاهی کنه رفت سراغ کبرا. همین که داخل رفت و درو بست از توی مطبخ پریدم توی حیاط. رفتم سمت اتاقشون. کبرا خوشحال و خندان مشغول خوشوبش با آقا بود.
آقا گفت چی شده کبرا؟ کبکت خروس میخونه. کبرا با ناز گفت چشمتون روشن آقا میرزا. اگه خدا بخواد داریم بچه دار میشیم. همین حرف کافی بود تا زانوام سست بشه و پشت در اتاق بشینم. خدایا این دیگه چه بلایی بود که به سر زندگیمون نازل شد. ما که داشتیم زندگیمون رو میکردیم و روزی 1000 بار تو رو شکر میکردیم. اگه بچه کبرا پسر باشه کلاه هممون پس مرک است. هیچ کدوممون دیگه جایی توی این خونه نداریم. یا باید بریم یا بمونیم و کلفتی کبرا و بچه‌ش رو کنیم. به هر سختی بود بلند شدم و توی خونه رفتم. مادرم با دیدن رنگ و روی پریدم هراسون گفت چی شده سیمین؟ چه اتفاقی افتاده مادر؟ هیچی ننه. نترس. حالم زیاد خوب نیست. به هر سختی بود بلند شدم و توی اتاق خودمون رفتم. مادرم با دیدن رنگ و روی پریدم هراسون گفت چی شده سیمین؟ چه اتفاقی افتاده؟ گفتم هیچی ننه. نترس. حالم زیاد خوب نیست. گمونم سردیم شده. اما فقط خودم میدونستم که توی دلم چه خبره. دلم برا ننم میسوخت که با شنیدن خبر حاملگی کبرا چه روزای غم‌انگیزی در پیش داره. چند روزی گذشت و ننه عذرا و زنمو هر روز سراغ کبرا می اومدن و مدت طولانی پیشش میموندن. مادر و خواهراشم همینطور. از صبح می اومدن و تا موقعی اومدن آقا میموندن. مادرم هنوز خبردار نشده بود. تا اینکه یه روز وقتی که برای نهار آبگوش بار گذاشته بودیم، ننه هم خونمون بود. اومد توی مطبخ. مادرم سعی کرد بهش اهمیت نده. اما خب به رسم ادب بلند شد و گفت بفرمایی داخل ننه عذرا. اما ننه خنده مسخره‌ای کرد و گفت نه مزاحمتون نمیشم. میخوام برم خونه. اما بوی آبگوشت بدجوری توی خونه پیچیده. اومدم ببینم اگه آماده شده سریعتر ببرم برا کبرا. میدونی که زن حامله خوبیت نداره بوی غذا بهش بخوره. دلش کشیده. زودتر براش بکشین اگه آماده است ببرم بخوره. وای خدایا این زن چقدر پست بود. انگار بوی از انسانیت نبرده بود. چطور میتونست توی این حال مادرم رو اذیت کنه؟ دلم میخواست از خونه بیرونش کنم. اما خب از عواقب بعدش میترسیدم. مادرم مات و مبهوت گوشه ای ایستاده بود و نگامون میکرد. اونم باورش نمیشد که هووی تازه اومدهش به این سرعت حامله شده. هرچند سریع هم نبود. 2 ماهی گذشته بود. خیلیا هنوز به 1 ماه نشده باردار میشدن. اما خب بخشیش برای این بود که هنوز مادرم با حضور هووش کنار نیومده بود که حالا باید با حاملگیش کنار میومد. مادرم بعد از چند لحظه به خودش اومد و گفت ننه عذرا. کبرا گفته بود امروز میره خونه مادرش. منم به اندازه خودم و بچه هام درست کردم. اگه خیلی دلت براش میسوزه برو تو خونه خودت براش درست کن و ببر. مگه وقتی من حامله بودم کسی برام غذا میپخت که حالا انتظار دارین من برای اون هر روز بپزم و جلوش بذارم؟ ننه چینی به پیشونیش انداخت و گفت چقدر عقده‌ای هستی تو. به زن حامله هم رحم نمی کنی. اصلا مگه تقصیر ماست؟ خب اگه عرضه داشتی یه پسر میزاییدی که حالا اینقدر زانوی غم بغل نگیری. مادرم از عصبانیت سرخ شده بود. تا اومد بهش جوابی بده محکم در رو به هم کوبید و رفت. خدا لعنتش کنه. معلوم بود که فقط اومده بود مادرم رو هرس بده و بره. خدا لعنتش کنه. معلوم بود که فقط اومده بود مادرم رو هرس بده و بره. مادرم همونجا روی زمین نشست و دوباره شروع کرد به گریه کردن. انگار اونم مثل من انتظار حاملگی کبرا رو نداشت. اما خب کاری از دستمون بر نمی اومد. کافی بود کوچکترین حرفی بزنیم تا آقا این بار خودش به سراغمون بیاد و برامون خط و نشون بکشه. از اون روز به بعد مادرم روز به روز افسرده تر و بی‌حوصله تر می شد. جوری که حتی جواب سوالای معمولی ما رو هم به زور می داد. دلم می خواست کبرا رو با دستای خودم خفه کنم. اگه اون نبود حالا پدر و مادرم به خوبی و خوشی داشتن با هم زندگی می کردن. البته که ننه عذرا تقصیرش 1000 برابر از اون بیشتر بود. اما نمیدونم چرا اونقدر از کبرا کینه به دل داشتم. ظهرا که میشد کبرا قالیچه‌ای توی حیاط پهن میکرد و زیر نور آفتاب میشست. چند باری به دیدن یزدان رفته بودم.
اما اونقدر ناراحت و دلگیر بود و تو خودش بود که فقط چند کلمه با هم صحبت می‌کردیم و بعد از هم خداحافظی می‌کردیم و هر کسی به خونه خودش برمیگشت. یه روز که طبق معمول به دیدنش رفته بودم، یزدان بعد از کلی مقدمه چینی گفت: سیمین، من به خاطر یه کاری مجبورم برم شهر. شاید مدت زیادی نتونم بیام و همدیگر رو ببینیم. مواظب خودت باش تا من برگردم. هر وقت بیام یه جوری بهت خبر میدم. هر کاری کردم که بفهمم برای چی داره میره شهر فایده‌ای نداشت. توی این مدت خیلی بهش وابسته شده بودم. زمانایی که پیش اون بودم تنها لحظه‌های خوب زندگیم بود که باعث میشد کمتر به مشکلاتم فکر کنم. اون روز هر دومون با کلی بغض و ناراحتی از هم خداحافظی کردیم. نمیدونستم دفعه بعدی که قرار یزدان رو ببینم کی میشه. تا برسم خونه کلی اشک ریختم. با خودم میگفتم نکنه بره و دیگه نیاد. نکنه میخواد زن بگیره و الکی منو دست به سر کرده. حالم از این فکر و خیالا بد میشد. وقتی به خونه رسیدم دوباره گلپری و خانواده‌اش اونجا کنار کبرا بودن. اخ میکردم و خواستم برم داخل که گلپری گفت: میگم سیمین، تو هر روز به بهونه رودخونه کجا میری؟ من هرچی گشتم تو رو کنار رودخونه ندیدم. اینا رو که گفت اول از اضطراب قالب تهی کردم، اما سری خودم رو جمع جور کردم و با خشم برگشتم و گفتم: به تو چه ربطی داره گلپری که من کجا بودم؟ میبینم به نون و نوا رسیدین، زبون در آوردی. اخماشو در هم کشید و گفت: حالا کجاشو دیدی سیمین خانم؟ بذار آبجین پسر بزاد، بعد واسطون میگیم. پوزخندی زدم و گفتم: تو اول برو لباسای وصل پینه کردتو درست بکن، بعد بیا خط و نشون بکش. تا دیروز میرفتی خونشون فقط نون بیاض شده میخوردن، حالا زبونشون دراز شده. دوست نداشتم این حرفا رو بهش بزنم، اما خودش باعث شده بود که مجبور بشم، وگرنه من آدمی نبودم که بخوام نداری کسی رو به رخش بکشم. اینا رو گفتم و قبل از اینکه چیزی بگه رفتم داخل اتاقمون. گلپری هنوز همونجا توی حیاط ایستاده بود. یه جورایی دلم خنک شده بود. مادرم و بچه‌ها کنار هم نشسته بودن و طبق معمول مادرم سرش رو با چارقد بسته بود. توی این مدت انگاری 10 سال پیرتر شده بود. دلم میخواست کاری براش انجام بدم، اما کاری از دستم بر نمی اومد. رفتم کنارش نشستم. اونقدر غرق فکر و خیال بود که متوجه من نشد. صداش کردم. سرش رو بالا آورد و با دیدن من لبخند محوی زد. گفتم: ننه، چرا خودتو اذیت میکنی؟ ببین تو این چند ماه چطوری شدی؟ خب اونا که دارن واسه خودشون زندگیشونو میکنن. دلت میخواد دشمن شاد بشی؟ الان ننه عذرا و زنمو دارن با دومشون گردو میشکنن. آقا هم که این خیالش نیست و داره واسه خودش زندگی میکنه. چرا ما اینقدر خودمون رو زجر بدیم؟ مادرم آهی کشید و گفت: سیمین جانم، الهی که هیچ وقت این دردی که من کشیدم و نکشی. اون شب مامان یکم از اون حال هوای غمزده بیرون اومد، اما خوب میدونستم فقط به خاطر ما داره خودش رو خوب نشون میده. 2 ماهی از رفتن یزدان گذشته بود و هنوز هیچ خبری ازش نبود. دلم مثل سیر و سرکه می جوشید. حسابی دلتنگش بودم. وای که اگر کسی میفهمید من با پسر خان قرار میذارم، کلام پس معرکه بود. کبرا هنوز هیچی نشده لباسای گشاد میپوشید و توی حیاط قدم میزد. مثل زنای پا به ما دستشو تو کمرش میزد و راه میرفت. هر روز هوس یه چیز میکرد. آقا هم انگار که خیالش از بابت پسر بودن بچه راحت بود، مثل جوانای 20 ساله با ذوق دنبال هوسای کبرا بود. گلپریم از روزی که با هم دعوا کرده بودیم، هر وقت منو میدید چنان با اخم و کینه نگام میکرد که رد انتقام رو میشد از تو چشماش دید. اما من برام مهم نبود. یه جوری باید دم این موجود موذی رو کوتاه میکردم. هر شب دعا میکردم بچه اکرم دختر باشه تا حسابی دماغشون بسوزه. اون وقت نوبت شادی من و خانواده‌ام بود. یه روز ظهر داشتم حیاطو جارو میکشیدم. غرق فکر و خیال بودم. از دوری یزدان داشتم دیوونه میشدم. کاش میشد خبری ازش بگیرم. آفتاب کمجون پاییزی وسط حیاط بود و بوی دم پختک مامان خونه رو برداشته بود. همینجور که توی فکر و خیال بودم با صدای کبرا از جا پریدم. توی در اتاقش ایستاده بود و دستشو به کمرش زده بود. با اخم نگاه کردم و گفتم: چیه؟
چی کار داری؟ با پرویی گفت بعد جور بوی غذا پیچیده توی خونه. زودتر برو یه بشقاب برام بیار. اگه همین الان نیاری شب که آقات اومد بهش میگم. گفتم به من چه؟ خودت برو واسه خودت بکش. با خشم نزدیک اومد و گفت خیلی زبون درازی. اما یه روز این زبونتو میچینم. از همون موقعی که میومدی دنبال گلپری دل خوشی ازت نداشتم. اما خودم آدمت میکنم. دستامو به زور از بین دستاش بیرون کشیدم و گفتم برو، حوصله‌تو ندارم. تو هم دیگه برا من آدم شدی. صدقه سری آقام یه دست لباس نو پوشیدی. فکر میکنی لباسه یه وصل پینت یادم رفته؟ صورت کبرا از خشم مثل لبو قرمز شده بود. تا اومدم به خودم بجنبم به سمتم حمله کرد و موهام توی دستش بود. اول ترسیدم بهش دست بزنم، اما وقتی موهامو محکم کشید شروع کردم به چنگ زدن دستاش. خیلی برام سخت بود که کبرا اینجوری روم دست بلند کنه. اونقدر تقلا کردم که دستم به موهاش رسید و با تمام وجود موهاش رو کشیدم. چنان جیغی زد که توی یه لحظه همه توی حیاط جمع شدن. مادرم سعی میکرد موهاشو از توی دستام در بیاره، اما نمیتونست. با تمام قدرت میکشیدم و عقده این چند وقت رو از دلم پاک میکردم. کبرا وقتی دید نمیتونه از دستم نجات پیدا کنه، دستش رو روی شکمش گذاشت و شروع کرد به آه و ناله که سیمی توی شکمم زده. میدونستم دروغ میگه و من اصلا به شکمش نزده بودم. اما بالاخره موهاشو ول کردم و کبرا شروع کرد به فحش دادن. چنان نفس نفس میزدم که انگار کوه کنده بودم. همون لحظه ننه عذرا وارد حیاط شد. آخه دیوار به دیوار ما بود و همه صداها رو شنیده بود. با دیدن ما توی اون شرایط به سمت کبرا رفت. کبرا هم با دیدن ننه عذرا زد زیر گریه و با مظلومیت گفت ننه عذرا، من نشسته بودم تو آفتاب. یهو سیمین به سمتم حمله کرد و موهامو تو دستش گرفت. میگه تو زندگیمونو خراب کردی. تو مادرمو بدبخت کردی. ننه عذرا از شدت عصبانیت صورتش قرمز شده بود. من هنوزم محو دروغایی بودم که کبرا گفته بود. تا اومدم حرفی بزنم ننه به سمتم حمله کرد و محکم توی صورتم کوبید. با خشم گفت گیس بریده، دست رو زن حامله بلند میکنی؟ بذار آقات بیاد میگم آدمت کنه. ننه دوباره دستش رو بالا برد، اما مادرم توی هوا دستش رو گرفت و گفت مگه 20 صحابه که روش دست بلند میکنی؟ در ضمن آفتاب اون وره نه این ور. اگه سیمین به این حمله کرده چرا اینا این سر حیاط داشتن دعوا میکردن؟ کبرا گریه‌اش رو شدیدتر کرد و گفت ننه به خدا موهامو کشید و آوردم اینجا. میگفت تو پسر میاری آقام دیگه نگامون نمیکنه. من هنوزم نمیتونستم حرف بزنم. به کبرا نگاه میکردم که چقدر طبیعی گریه میکرد و دروغ میگفت. ننه عذرا محکم زیر دست مادرم زد و گفت به جای این بلبل زبونیا این دختر بی همه چیز تو ادب کن. فقط دعا کن چیزی نشده باشه. خدا شاهده موهاشو میبندم به دم اسب و ولش میکنم تو صحرا. بعد از چند دقیقه از بهت و شوک‌زدگی بیرون اومدم و گفتم ننه عذرا، این داره دروغ میگه. به خدا خودش موهای منو کشید. حرفای اینو باور نکن. ننه با خشم گفت دهنتو ببند ببینم. من اگه تو رو نشناسم که باید برم بمیرم دختر یه موزی. فقط برو دعا کن چیزی نشده باشه. ولی به محض این که آقات پاشو بذاره تو خونه میگم بیاد سر وقتت. سری دست کبرا رو گرفت و توی اتاقش رفتن. با بغض به مادرم نگاه کردم و گفتم به خدا دروغ میگه. به جون خودت اون موهای منو کشید. مادرم سرمو توی بغلش گرفت و گفت میدونم مادر، گریه نکن. من این جماعت خونه خراب کن رو خوب میشناسم. اما تو نباید با اینا دهن به دهن بشی. حالا بذار آقات بیاد ببین چطور پرش میکنن. تا شب بشه و آقام از بیرون بیاد مردم و زنده شدم. میدونستم کبرا عقده‌ایه و منتظر همچین فرصتی بوده تا ما رو بیشتر از چشم آقام بندازه. همش میترسیدم بعد از گذشت سالها آقام روم دست بلند کنه و بینمون شکراب بشه. ننه عذرا هنوز توی اتاق کبرا بود. میدونستم میخوان پیازداغش رو زیاد کنن. بالاخره آقام از بیرون اومد و طبق معمول یه راست به سمت اتاق کبرا رفت. از شدت اضطراب نفسم تو سینه حبس شده بود. سرمو روی پاهام گذاشته بودم و هر لحظه منتظر آقام بودم.
که بیاد و یه فس کتک مفصل نوش جانم کنه. زیاد طولی نکشید که در اتاق کبرا به شدت زده شد. بلافاصله در اتاق ما باز شد. از ترس زبونم بند اومده بود و سعی می‌کردم خودم رو قایم کنم پشت ننم. آقام عصبانی تر از قبل گفت: دیگه چی؟ مگه خونه مال توئه که تعیین می‌کنی کی تو اتاق بمونه و کی بیاد بیرون؟ زیاد طولی نکشید که در اتاق کبرا به شدت زده شد. بلافاصله در اتاق ما باز شد. از ترس زبونم بند اومده بود و سعی می‌کردم خودم رو قایم کنم پشت ننم. آقا با خشم نگام کرد و گفت: تو دست روی کبرا بلند کردی؟ زدی توی شکمش؟ آره؟ با گریه گفتم: آقا به خدا دروغ میگه. به جون خودم، به جون خودتون اون اول موهامو کشید. من کاریش نداشتم. آقام از لابلای دندوناش قرید و گفت: خفه شو. مادرم جلو ایستاد و گفت: چه کار بچه داری؟ من خودم شاهد بودم. اول اون حمله کرد سمتشو، موهاشو کشید. زورت به این رسیده؟ دوستای مهربونم، به کانال داستان‌های عاشقانه با سحر خوش اومدید. اگر تا اینجای داستان رو دوست داشتید ممنون میشم با لایک کردن و سابسکرایب کردن ما رو حمایت کنید و همینطور با زدن زنگوله کنار اون اولین نفری باشید که از داستان‌های منتشر شده کانال با خبر میشید. و حالا ادامه داستان. حامله است درست، ولی چرا داره دنبال جنگ و دعوا میگرده؟ بدون صدا بشینه تو اتاقش. بیا برو اونور. من تا این زبون نفهم آدم نکنم نمیرم. مادرم اما قرص و محکم سر جاش ایستاده بود. یه لحظه از فکر این که مادرم کتک بخوره بدنم مورمور شد. سری بلند شدم و خودم رو جلوی مادرم انداختم و گفتم: آقا تو رو خدا مادرم رو نزن. تقصیر من بود. اون اصلا داخل بود. هنوز حرفمو کامل نگفته بودم که حس کردم چشام داره میچرخه. چنان سیلی از آقام خورده بودم که تموم بدنم باهاش درد گرفته بود. اشکام رو گونه هام میریخت. مادرم با دیدن گریه من عصبی غرید و گفت: به خاطر اون دختری غربتی رو بچه خود دست بلند میکنی میرزا؟ برو از این اتاق بیرون. باورم نمیشد. اولین بار بود که مادرم اینجوری با آقام صحبت میکرد. همیشه بهش احترام بیش از حد میذاشت. اما انگار دیگه ازش دست کشیده بود. آقا اولش با تعجب نگاه کرد، اما بعد با عصبانیت گفت: منو از خونه خودم بیرون میکنی؟ مادرم گفت: اشکالی نداره میرزا، پس تو ما رو بیرون کن از اینجا. قول میدم دست بچه هامو بگیرم و از اینجا برم. پشت سرم هم نگاه نمی کنم. آقام گفت: کور خوندی؟ فکر کردی من با این حرفا میذارم بری؟ تا مادرم خواست حرفی بزنه، آقا در اتاق رو محکم به هم کوبید و رفت. باورم نمیشد به خاطر کبرا کتک خوردم. اصلا آقام دست بزن نداشت. تلافی این کارو هر جوری بود باید سرش در می آوردم. فکر کرده بود با کی طرفه. اون شب مادرم اصلا قول گرفت دیگه دهن به دهن کبرا و خانواده‌اش نشم. دلم عجیب هوای یزدان رو کرده بود. الان ماها بود که ازش بیخبر بودم. کاش بود و میرفتم پیشش تا کمی آروم بشم. بعد از اون کبرا حتی توی حیاتم نمی اومد. شاید از من ترسیده بود و فکر میکرد بلایی سر بچهش میارم. حدوداً 6 ماهی از رفتن یزدان گذشته بود. کبرا خیلی چاق شده بود. هر روز با ننه عذرا یا گلپری میومد تو حیاط و قدم میزد. میترسید ما بلایی سر بچهش بیاریم. توی حیاط بلند بلند حرف میزد و میگفت قرار اسم پسرش رو یوسف بذاره. چون توی خواب این اسم رو شنیده. مادرم میشنید و هرس میخورد. اما چیزی نمیگفت. میدونستم چقدر براش سخته. دیگه چیزی به زایمانش نمونده بود. یه روز ظهر که حسابی دلم هوای یزدان رو کرده بود، تصمیم گرفتم برم کنار رودخونه. وقتی از کوچه درختی میگذشتم، یاد روزی افتادم که یزدان چقدر منو ترسونده بود. ناخودآگاه اشکم جاری شد. مدت‌ها بود دیگه اینجا نیومده بودم. روی تخت سنگی نشستم و پاهامو توی آب سرد رودخونه فرو کردم. نفس عمیقی کشیدم و چشمامو بستم. اون روزا اصلا حالم خوب نبود. هرچی به زایمان کبرا نزدیکتر می شدیم، مادرم ناراحت‌تر و افسرده‌تر می شد. با یادآوری این که کبرا پسر به دنیا بیاره، حالم بدتر می شد. همینجوری توی فکر و خیال غرق بودم که دستی روی چشمام قرار گرفت. از ترس جیغ کوتاهی کشیدم. یه لحظه یاد یزدان افتادم که همیشه این کارو می کرد. خدایا، یعنی میشه یزدان اومده باشه؟
دستم رو روی دستاش گذاشتم. خودش بود. باورم نمیشد. دستاشو از روی چشمام برداشت و من سریع برگشتم. با دیدن چهره جذاب و مردونش قند تو دلم آب شد. انگار جون تازه گرفتم. لبخندی زدم و گفتم فکر کردم دیگه هیچ وقت بر نمیگردی. باورم نمیشه که الان روبروم ایستادی. تو این مدت کجا بودی یزدان؟ یزدان بدون هیچ حرفی توی چشمام زل زد و گفت چقدر دلم برات تنگ شده بود سیمین. چقدر تو رو دوست داشتم و خودم نمیدونستم. باور نمی کنی توی این مدت شده بودم یه مرده متحرک. گفتم اگه راست میگی پس کجا بودی؟ چرا حتی یه بار نیومدی؟ یزدان دستمو گرفت و گفت باور کن نمیتونستم. اما خب الان خیلی وقت اومدم. روزهاست کارم اینه اینجا بچرخم بلکه تو رو ببینم. اما خب خبری نبود. هیچ جوره هم نمیتونستم برات پیغام بفرستم. با ناراحتی گفتم دیگه ناامید شده بودم. فکر میکردم هیچ وقت نمیای. یزدان چیزی نگفت و به سمت کلبه راه افتاد. چقدر خوب بود که اونجا بود. وقتی پیشم بود اصلا به غم و غصه هم فکر نمیکردم. رسیدیم به کلبه. یزدان زود در رو چفت کرد و بدون هیچ حرفی محکم منو در آغوش گرفت. اونقدر محکم که نمیتونستم نفس بکشم. اما هیچ اعتراضی نکردم. برای منی که مدتها بود تشنه حضورش بودم این آغوش حکم جون دوباره داشت. نمیدونم چقدر بدون حرکت توی آغوش هم بودیم که بالاخره یزدان منو از خودش جدا کرد و گفت سیمین هر شب خواب تو میدیدم. من این مدت خیلی روزای سختی گذروندم. شاید بعدها بهت بگم کجا و چرا رفته بودم. اون روز دوباره تا دمدمای غروب کنارش بودم. سخت بود اما بالاخره ازش دل کندم و به سمت خونه راه افتادم. توی راه همش به این فکر میکردم که اگه کسی متوجه قراره پنهانی من و یزدان بشه چه اتفاقی برای من میفته. هرچی باشه اون پسر خانه و من یه رعیت ساده. وقتی رسیدم خونه کبرا توی حیاط نشسته بود. با دیدن من زیر لب گفت خدا میدونه کجاها میره ول میگرده این موقع میاد خونه. اگه دختر من بود سرشو میبریدم. اول خواستم جوابشو بدم اما از ترس آقام چیزی نگفتم و داخل رفتم. از روزی که یزدان برگشته بود هر روز هم دیگر رو میدیدیم. کم کم صدای مادرم در اومده بود که چرا من هر روز از خونه بیرون میرم. نگران بود که مردم واسمون حرف در بیارن. یه روز که به کلبه رفته بودم به یزدان گفتم یزدان شاید از این به بعد کمتر سراغت بیام. ناراحت شد و گفت چرا سیمین؟ مگه اتفاقی افتاده؟ گفتم نگاه کن یزدان، این کاری که ما میکنیم خیلی وحشتناکه، خارج از عرفه. اگه یکی از مردم روستا ما رو ببینه و بره به آقام بگه آبرو و حیثیت همه خانوادمون میره. آقامم سر منو میبره و میذاره رو سینم. خودت که بهتر میدونی. به یه دختر هر روز از خونه بره بیرون. یزدان که تازه انگار بعد از ماها متوجه شده بود این کار ما چقدر میتونه عواقب خطرناکی داشته باشه، با عشق نگاهم کرد و گفت درست میگی سیمین، اما نگران نباش، همین روزا دیگه مال خودم میشی. اون وقت از حرف و حدیث مردم راحت میشیم. باورم نمیشد که یزدان داره این حرفا رو به من میزنه. با تعجب بهش نگاه کردم. چی میگفت یزدان؟ مگه میشد پسر خان دختر رعیت بگیره؟ یزدان با خنده گفت چیه؟ چرا اینجوری به هم زل زدی سیمین؟ گفتم یزدان چی داری میگی؟ تو پسر خانی، خان هرگز اجازه نمیده پسرش با یه رعیت زاده ازدواج کنه. مگه من بچم که خان واسم تصمیم بگیره؟ من نمیذارم زنمو کس دیگه ای انتخاب کنه. تو نگران این چیزا نباش، من خودم درستش میکنم. از یه طرف فکر ازدواج با یزدان به وجدم می آورد و از طرف دیگه میدونستم خان اجازه نمیده و ما را از زندگی ساقط میکنه. باورم نمیشد پسر خانی که همیشه از دور آوازشون رو میشنیدیم خاطرخواهم شده، خاطرخواه یه دختر رعیت زاده. یعنی میشد من عروس خان شم. وای که اون وقت کبرا و گلپری از حسادت میمردن. فاصله کلبه تا خونه رو نمیدونم چطوری رفتم. انگاری پرواز کردم. همش توی فکر و خیال عروسی با یزدانم بودم. وقتی به خونه رسیدم کبرا توی حیاط راه میرفت و
دستش به کمرش بود. ننه عذرا هم دنبالش روونه بود و دلداریش میداد که تحمل کنه. حتما درد زایمانش شروع شده بود. من اونقدر حالم خوب بود و خوشحال بودم که اصلا توجهی بهشون نکردم و رفتم داخل. مادرم بیتاب از این سر اتاق به اون سر اتاق راه میرفت. معلوم بود حسابی مضطربه. میدونست اگه این بچه پسر بشه دیگه باید قید این زندگی رو بزنه. از اضطراب اون منم کم کم خوشحالیم پر زد و جاشو به ترس و نگرانی داد. با خودم میگفتم ای کاش کبرا دختر بزاد تا حالشون گرفته بشه. آقام اومد. تا فهمید کبرا دردش شروع شده زودی رفت پی قابله و من دوباره شاهد گریه های بی صدای مادرم بودم. خدایا عدالتت رو بهمون نشون بده. اگه مادرم به جرم دخترزا بودن مستحق این سرنوشته به خاطر اینه که تو این تقدیر رو براش رقم زدی. پس نذار به خاطر تقدیر تو بیشتر از این عذاب بکشه. صدای جیغای کبرا خونه رو پر کرده بود. خانواده‌اش و زنمو هم اومده بودن و همه توی حیاط جمع بودن. گلپری بلند میگفت انشالله پسر آبجین به دنیا میاد و دشمناش روسیا میشن. از قصد بلند میگفت که به گوش ما بخوره. بالاخره آقام با زن قابله برگشت. ننه گلپری دنبال قابله را افتاد و التماسش میکرد دخترشون رو سالم تحویلشون بده. قابله همچینی به پیشونی انداخت و داخل رفت. آقام و زنموم و گلپری و خواهر دیگش توی حیاط موندن. بقیه داخل رفته بودن. صدای جیغای کبرا گوشخراش شده بود. اما بالاخره بعد از ساعتها صدای گریه بچه توی خونمون پیچید. نفسم تو سینه حبس شده بود که ننه عذرا با خشم از اتاق بیرون زد. آقا سری جلو پرید و پرسید چی شد ننه؟ پسره؟ ننه با ناراحتی و اخم گفت الهی برات بمیرم ننه. انگار پسر تو طالع تو ننوشتن. اینم دختره. قیافه آقام مثل آهن گداخته شد. با عصبانیت گفت این که قسم میخورد من برات پسر میارم. پس چی شد؟ اصلا همش تقصیر تو ننه. من داشتم زندگیمو میکردم. تو این اونو گذاشتی تو دامن من. و ادامه داد حالا خوب شد که شدن 5 تا. ننه عذرا با اخ گفت وا بیا و خوبی کن. حالا دیگه تقصیر من شد. آقا دیگه نذاشت ننه حرفی بزنه و سری از خونه بیرون رفت. درو هم محکم پشت سرش کوبید. وای که توی دلم عروسی برپا شده بود. خوب خدا حقشون رو کف دستشون گذاشته بود. آخه کبرا حتی اسمشو هم انتخاب کرده بود. اینقدر مطمئن بود که پسره. با خوشحالی توی مطبخ دویدم و گفتم ننه مژدگونی بده. بچه کبرا هم دختره. مادرم با شنیدن این حرف از جا پرید و گفت راست میگی سیمین؟ گفتم آره به خدا خودم شنیدم. ننه عذرا به آقا گفت. اونم عصبانی شد و از خونه رفت. مادرم نفس عمیقی کشید و گفت سزای کسی که تو کار خدا دخالت میکنه همینه. اینا فکر میکردن من عیب و ایراد دارم که همش دختر به دنیا میارم. سیمین مادر وقتی تو به دنیا اومدی اگه بدونی ننه عذرات چه بلایی سر من آورد. با اون حال بدم یه لیوان آب دستم نمیداد و میگفت مگه 2 قلو پسر زاییدی؟ باشو خودت برو آب بخور. اونقدر به هم طعنه زد هر بار که زایمان میکردم منو به گریه مینداخت. مادرم چقدر سختی کشیده بود و من نمیدونستم. با خنده گفتم ننه بس دیگه. اینقدر غصه نخور جان من. به این فکر کن که خدا جای حق نشسته. اون شب آقا خونه نیومد و ننه عذرا دیگه سراغی از کبرا نگرفت. مادرش و خواهراش کنارش موندن و تا آخر شب صدای بحثشون به گوش میخورد. فردای اون روز دوباره به بهونه رودخونه از خونه بیرون زدم. اونقدر خوشحال بودم که دلم میخواست این خوشحالی رو با یزدانم تقسیم کنم. هیچ وقت چیزی راجع به مشکلاتمون بهش نگفته بودم. اما همیشه میگفت چرا اینقدر گرفته ای و چشمای سبز و قشنگت غم داره. امروز میخواستم برای اولین بار بدون غم و غصه پیشش برم. وقتی به کلبه رسیدم یزدان رو دیدم که روی تنه درختی نشسته بود و با چوب توی دستش روی زمین شیک میکشید. قد و هیکلش 2 برابر من بود. همیشه تمیز و آراسته بود و لباسای شیک میپوشید. سیبیلاش جذبش رو چندین برابر میکرد. وقتی اخم میکرد لرزه به وجود آدم میافتاد. اما خب برای من همیشه مهربون بود
دلم میخواست مدت‌ها همونجا بمونم و نگاش کنم. یادم میاد روز اولی که اونو دیدم از ترس نزدیک بود پس بیفتم. اون روز هیچ وقت فکرشو نمی کردم روزی برسه که اینجور عاشقش بشم. یزدان متوجه اومدنم شد و با خنده به سمتم اومد. با ذوق گفت: امروز چشمات میخنده سیمین. بگو ببینم چه اتفاقی افتاده. گفتم: هیچ اتفاقی نیفتاده. فقط امروز خیلی سر حالم. تو رو که دیدم حالم بهترم شد. یزدان دستمو گرفت و گفت: سیمین، شاید باورت نشه، اما من تو رو از همه دنیا بیشتر دوست دارم. حتی از پدر و مادرم. با تعجب گفتم: چی داری میگی؟ مگه میشه تو منو از خان بیشتر دوست داشته باشی یا از مادرت؟ هرچی باشه اونا پدر و مادرتن. با چشمایی که پر از عشق بود نگاهم کرد و گفت: آره میشه سیمین. من مطمئنم هیچ کسی رو به اندازه تو دوست ندارم. سیمین، اولین باری که توی حیات عمارت دیدمت، میدونی این که تو داشتی توی حمام رو نگاه میکردی ناراحتم نمیکرد. این آزارم میداد که نکنه جز تو کس دیگه‌ای هم از اون سوراخ خبر داشته باشه. مخصوصاً بعضی از مردای ده که بارها یواشکی توی عمارت اومده بودن. تصمیم گرفتم پیدات کنم و یه گوشمالی درست و حسابی بهت بدم. مرادعلی تو رو شناخته بود و آدرس خونتون رو به هم داده بود. اما من نمیخواستم برای خانوادت دردسر درست کنم. طرف حساب من تو بودی. میخواستم ادبت کنم. چند روزی مرادعلی رو موظف کردم بیا در خونتون کشیک بده. ببینه چه وقتایی میری بیرون. تا بتونم یه جا تنها گیرت بیارم. اونم به هم گفت بیشتر روزا با دوستت کنار رودخونه میشینی. منم اومدم اینجا تا سر راهت رو بگیرم. اما وقتی دیدمت نتونستم اذیتت کنم. معصومیت خاصی تو چشمات بود. یا آن احساس کردم دلم لرزید برا چشمات. به شوخی گفتم: خوبه که دلت لرزیده بود و نمیخواستی اذیتم کنی و اینطور منو سکته دادی. یادت رفته چطور هلم دادی و زمین خوردم؟ یزدان با خنده دستمو فشار داد و گفت: خب دست خودم نبود. مهم اینه الان من و تو عاشق همیم و میخوایم با هم ازدواج کنیم. دوباره اسم ازدواج اومد و ترس توی دلم افتاد. با دلهره از یزدان پرسیدم: یزدان، من مطمئنم خان مخالفت میکنه. آخه میگن مخالف ازدواج خانزاده و رعیته. یزدان با عصبانیت گفت: یه بار بهت گفتم سیمین، بازم میگم کسی نمیتونه واسه من تعیین تکلیف کنه. تو نگران نباش، من راضیشون میکنم. فقط الان چند وقتیه واسه خان یه مشکلی پیش اومده. اعصابش خیلی داغونه. یکم آرومتر شد باهاش صحبت میکنم. باورم نمیشد یزدان به صورت جدی داره راجع به عروسی حرف میزنه. نزدیکای غروب وقتی به خونه برگشتم کسی خونه نبود. صدایی از اتاق کبرا نمی اومد. وقتی جریانو از مادرم پرسیدم گفت کبرا چند روزی رفته خونه آقاش بمونه. نفس راحتی کشیدم. پس چند روزی از دستشون راحت بودیم. بعد از شام مادرم بافتنی میبافت و منم توی رویای یزدان غرق بودم که در باز شد و آقام اومد داخل. اول تعجب کردم چون آقام مدت‌ها بود سراغی از ما نمی گرفت. همگی سلام کردیم و گوشه‌ای نشستیم. آقام آروم جوابمونو داد و سر جایی که قبلا همیشه میشست تکیه داد. مادرم بی اهمیت مشغول بافتنی بود و توجهی به آقام نمی کرد. حتما حالا که بچه کبرا دختر شده بود فیلش یاد هندستون کرده بود. بالاخره آقا به حرف اومد و رو به من گفت: سیمین، یه چای آماده کن، گلومون خوش شده. زود چشم میگفتم و از جا بلند شدم. مادرم هنوز ساکت بود و حرفی نمیزد. میدونستم اونقدر از آقا دلچرکینه که حالا باهاش حرف نمیزنه. چای که آماده شد سری برای آقام بردم و سر جای خودم نشستم. خدا میکردم با هم آشتی کنن. اما خوب میدونستم که اگه آشتی هم کنن کبرای افعی اجازه نمیده که آشتیشون به روز بکشه و سری میونشون رو شکراب میکنه. خواهرامو برداشتم و توی حیاط رفتیم. میخواستم با هم تنها بمونن و حرف بزنن. کاش مادرم کوتاه میومد. دیگه خسته شده بودم، از بس غصه‌شو خورده بودم. بعد از ساعتی کم کم هوا سرد شد و مجبور شدیم با بچه‌ها بریم داخل. داشتن با هم حرف میزدن. لبخندی روی لبم نشست. میدونستم مادرم عاشق آقامه. واسه همین کوتاه اومده بود. شب مادرم جای ما رو توی اتاق کوچیک‌تر انداخت و
خودش و آقام رفتن تو اتاق بزرگه. اون شب از خوشحالی راحت خوابیدم، چون میدونستم بعد از 1 سال آقا و مادرم پیش هم میخوابن. فردا صبح بعد از مدتها دوباره مادرم خوشحال بود و ما میتونستیم خندش رو ببینیم. اون چند روزی که کبرا نبود آقام میومد و با خودمون غذا میخورد. اون روزا چون آقام بیشتر میومد و میرفت، از ترسش یه بار بیشتر نتونستم به دیدن یزدان برم. بالاخره بعد از 10 روز سر و کله کبرا پیدا شد. سر ظهر بود که اومد و وقتی فهمید آقا توی اتاق ماست، توی اتاق رفت و محکم در رو به هم کوبید. میدونستم ساکت نمیشینه و یه دسیسه جور میکنه. این وسط دلم به حال اون خواهر کوچیکم میسوخت که کبرا مادرش بود. معلوم نبود حالا چه رفتاری باهاش میکنه. ننه عذرا هم اصلا سراغش نمیومد. آقا ناهارش رو خورد و رفت سر کار. من و خواهرام دور مادرم جمع شده بودیم و حرف میزدیم که یکی محکم به در کوبید. با ترس از جا پریدم. سری رفتم سمت در و با دیدن قیافه کبرا که مثل شیر زخمی بود اخمامو در هم کشیدم. میدونستم دست روی دست نمیذاره. با خشم رو به مادرم گفت کور خوندی؟ فکر کردی من میذارم یه بار دیگه میرزا بیاد سمت تو؟ اون دیگه قید تو رو زده. مادرم با آرامش خندید و گفت فعلا که اومده، تا همین الانم همینجا بود. فکر کردی تو رو واسه چی آوردن اینجا؟ آوردن که پسر بیاری. وقتی نتونستی از چشم همه افتادی. کبرا پوزخندی زد و گفت پسرم میارم، مثل تو که اجاقم کور نیست. جوونم، دوباره براش حامله میشم و این بار پسر میارم. این نشد یکی دیگه. بعدم با خشم به سمت اتاقش رفت. شب که آقام اومد یه راست اومد تو اتاق ما. میدونستم کبرا حتما فهمیده و هر لحظه منتظر بودم بیاد و در اتاق ما رو بزنه. اما در کمال تعجب خبری ازش نشد. آقا دوباره شب و توی اتاق ما خوابید. از وقتی کبرا اومده بود خبری از ننه عذرا و زنموم نبود. فقط مادرش و گلپری و اون یکی خواهرش گاهی می اومدن و بهش سر می زدن. آقا وقتی از بیرون می اومد بهشون سر می زد. اما بعد از ساعتی توی اتاق ما می اومد. این وسط یزدانم مدام غر می زد و می گفت چرا اینقدر کم میرم؟ چرا مثل قبل نیستم؟ منم براش توضیح می دادم که مادرم غر می زنه و می ترسم از آقا. برای همین نمیتونم بهش سر بزنم. یه روز عصر بدجوری دلم هواشو کرده بود. به بهونه یه رودخونه از خونه بیرون زدم. موقعی رفتم متوجه گلپری شدم که از توی پنجره اتاق کبرا حیاطو نگاه میکرد. بی توجه به اون از در خونه بیرون اومدم. دوباره رفتم به سمت جاده درختی. دل تو دلم نبود تا به یزدان برسم. فقط خدا میدونست چقدر دوستش داشتم. وقتی رسیدم یزدان اونجا بود. سریع اومد سمتم و با اخم ساختگی گفت به خودم قول داده بودم اگه امروزم نیای دیگه اینجا نیام. مردم از بس چشم انتظارت موندم. گفتم خب تقصیر من نیست یزدان، چی کار کنم؟ توی خونه 100 تا چشم مواظب منن. همین که تا الان لو نرفتم یعنی معجزه. تو که نمیخوای من تو درد سر بیفتم. دستمو گرفت و گفت نه نمیخوام، اما چی کار کنم؟ دست خودم نیست. یه روز که نمیبینم دیوونه میشم. باورت نمیشه سیمین، اما هر رنگ سبزی که میبینم یاد چشمای تو میافتم. با خجالت سرمو زیر انداختم. وقتی اینجوری ازم تعریف میکرد خیلی خجالت میکشیدم. توی کلبه رفتیم. دوباره شروع کرد به صحبت کردن راجع به ازدواجمون و منم مثل همیشه قند توی دلم آب میشد. اون روز همونجور که مشغول صحبت بودیم صدای افتادن چیزی اومد. با ترس از جا پریدم. گفتم صدای چی بود یزدان؟ نکنه کسی بیاد و ما رو اینجا با هم ببینه. یزدان به سمت در رفت و گفت نترس سیمین، حتما حیوانی چیزی بوده. مثل بید به خودم میلرزیدم. خدایا خودت به هم رحم کن. اصلا من غلط کردم که امروز اومدم اینجا. اونقدر ترسیده بودم که نمیتونستم قدم بردارم و بیرون برم. کمی بعد یزدان داخل شد و گفت نترس سیمین، کسی نبود. من این اطرافو گشتم. چرا رنگتون قد پریده؟ انگاری حالت اصلا خوب نیست. آروم گفتم آره خیلی ترسیدم. اصلا حالم خوب نیست. یزدان میگفت چیزی نبوده، اما من نمیتونستم باور کنم. بالاخره بعد از چند دقیقه آروم شدم و به سمت خونه راه افتادم. یزدان اصرار میکرد پشت سرم بیاد تا تنها نباشم، اما قبول نکردم و تنها به سمت خونه راه افتادم.
نمیدونم چرا هر چی به خونه نزدیکتر می شدم حالم بدتر می شد. وقتی به خونه رسیدم گلپری و کبرا توی حیاط نشسته بودن. کبرا با دیدن من خندید و گفت به به، ببین کی اومده. کنار رودخونه خوش گذشت. اخ کردم و جوابش رو ندادم. گلپری موزیانه نگاهی کرد و روش اون طرف کرد. حالم خیلی بد بود. نمیدونم چرا اینجوری شده بودم. غروب بود و کبرا و گلپری هنوز توی حیاط نشسته بودن. اضطراب به جونم افتاده بود. منم پشت پنجره حیاط رو نگاه می کردم. همون لحظه آقام در رو باز کرد و داخل شد. نمیدونم چرا هر لحظه که می گذشت حال من بدتر و بدتر می شد. کبرا با دیدن آقام سری بلند شد و گفت سلام آقا میرزا، خسته نباشی. آقام تشکری کرد و میخواست بیاد توی اتاق ما که کبرا گفت آقا میرزا میشه یه لحظه بیایی تو اتاق من؟ یه اتفاقی افتاده که حتما باید مطلع بشید. همین حرف کبرا کافی بود که من تا مرز سکته برم. یعنی چی شده؟ کبرا میخواد چی به آقام بگه؟ نکنه میخواد راجع به من حرفی بهش بزنه. حسم میگفت بی ربط به صدایی که توی کلبه شنیده بودم نیست. آقام گفت خب همینجا بگو، توی اتاق چرا؟ کبرا با ناز و ادا گفت اینجا نمیشه آقا میرزا. حالا شما یه لحظه بیا تو اتاق من. آقام توی اتاق رفت و کبرا به دنبالش. گلپری اما همونجا توی حیاط نشسته بود. نمیدونم چقدر طول کشید و کبرا و آقام چقدر توی اون اتاق بودن. فقط میدونم آقام با خشم از اتاق بیرون اومد و به سمت اتاق ما پا تند کرد. چشمامو بستم. پس درست حد زده بودم. همین که آقا در رو باز کرد جیغی کشیدم و دستم رو روی دهنم گذاشتم. انگاری میخواستم خودم رو لو بدم. آقام که انگاری چشماشو خون گرفته بود بدون هیچ حرفی به سمتم حمله کرد. موهامو تو دستش گرفت. تا اومدم به خودم بجنبم توی دستای پرقدرت آقام گرفتار شده بودم. مادرم که تا اون لحظه سینی حبوبات روی پاش بود و داشت اونو پاک میکرد سری سینی رو زمین گذاشت و به سمت ما اومد. اما هر کاری میکرد نمیتونست منو از دستای آقام نجات بده. اونقدر جیغ زده بودم که دیگه نفسم بالا نمیومد. مادرم دست آقا رو گرفته بود و التماسش میکرد منو ول کنه. پوست سرم دیگه بی‌حس شده بود. حس میکردم چشمام داره از حدقه بیرون میزنه. آقا میغرید و میگفت بی حیا، میری تو جنگل با پسرا قرار میذاری؟ آره؟ توی همین حیاط چالت میکنم. بالاخره آقا خسته شد و مادرم تونست منو از دستش نجات بده. مثل جنازه‌ای گوشه اتاق افتاده بودم. پس بالاخره اون گلپری نامرد کار خودش رو کرده بود. آقام فوش میداد و مادرم میخواست از قضیه سر در بیاره. بالاخره کمی جون گرفتم و با گریه گفتم آقا کبرا دروغ میگه، اون با من دشمنی داره. توی اون شرایط راهی جز هاشا نداشتم. مادرم با تعجب گفت چی دارین میگین؟ کبرا چی گفته مگه آقا؟ آقام گفت دختر بی آبروت هر روز به بهانه رودخونه از خونه بیرون میزنه و با پسرای روستا قرار میذاره. مادرم که چشماش از تعجب گشاد شده بود گفت کی این چرت و پرتا رو تحویلت داده میرزا؟ حتما کبرا، تو هم باور کردی. آقام با عصبانیت فریاد زد و گفت دروغ نمیگن زن. جز کبرا چند نفر دیگه هم به هم یه چیزایی گفته بودن چرا دخترت هر روز تو جنگله، حواست بهش باشه. اما من باور نمی کردم. اونقدری بهشون اعتماد داشتم که فکرشم نمی کردم. چقدر احمق بودم. لعنت بهت بیا دختر که اینطوری آبروی منو توی ده بردی. از شدت گریه و حقیق نفسم بالا نمی اومد. دیگه نمیتونستم انکار کنم چون معلوم بود آقا حرفاشو باور کرده. آقام با خشم به سمتم حمله کرد و دستمو گرفت. اونقدر محکم مچ دستمو فشار میداد که دردم گرفته بود و دلم میخواست جیغ بکشم، اما میترسیدم. آقام گفت دختر بی آبرو جاش توی خونه نیست، میری توی انباری تا یه فکری به حالت کنم. مادرم با گریه دنبالمون راه افتاده بود و التماس میکرد، اما فایده ای نداشت. آقام عصبانی تر از این حرفا بود که با التماسای مادرم بی خیال بشه. آقام در انباری رو باز کرد و محکم پرتم کرد داخل. گریه میکردم. از فکر این که شب رو تنهایی باید توی انباری سر کنم نزدیک بود خودم رو خیس کنم. آرنج دست راستم به زمین خورده بود و به شدت درد میکرد.
از شدت درد به خودم میپیچیدم. هیچ وقت آقامو اونطور خشمگین و عصبانی ندیده بودم. میون التماسای مادرم در انباری رو قفل کرد و گریه های من شدیدتر شد. از ترس به خودم میلرزیدم. اونقدر تاریک بود که هیچ چیزی رو نمیتونستم ببینم. توی دلم مدام کبرا و گلپری رو نفرین میکردم. کی فکرش رو میکرد گلپری که یه روز دوست صمیمی من بود حالا اینجور دشمنم شده باشه و منو بفروشه. تا خود صبح نتونستم چشم روی هم بذارم. هم از ترس هم از درد. همین که هوا روشن شد و کمی نور توی انبار تابید چشمام گرم خواب شد. نزدیک ظهر بود که در باز شد و مادرم داخل اومد. سینی غذا رو کنارم گذاشت و گفت سیمین اینا راست میگن. تو به من دروغ میگفتی که میری کنار رودخونه. دوباره اشکام جاری شد. خیلی سخت بود که توی چشمای مادرم نگاه کنم و بگم بهش که دروغ گفتم. دستم رو چشمام گذاشتم و صدای گریم تمام انباری رو برداشت. با صدای در فهمیدم مادرم بیرون رفته. حتما از دستم ناراحت شده و رفته. مادرم زن مهربونی بود. هیچ وقت دست به زن نداشت. برعکس مادر گلپری که مدام بچه‌هاشو کتک میزد. اما خب این سکوتش و بی صدا رفتنش از هزاران کتک و ناسزا بدتر بود. نمیدونم چند روز توی اون انباری بودم. فقط موقع نهار و شام در باز میشد و سینی غذا رو برام میذاشتن. هزار جور فکر و خیال ترسناک سراغم میومد. با خودم میگفتم حالا چی میشه؟ یعنی تا آخر عمر باید اینجا بمونم؟ ای کاش میتونستم یه جوری به یزدان خبر بدم. اما آخه اونم کاری از دستش بر نمیومد. من چقدر ساده و احمق بودم که فکر میکردم پسر خان میاد خواستگاریم و من میشم عروس خان و باهاش ازدواج میکنم. مادرم از روزی که فهمیده بود حرفای کبرا دروغ نیست و من واقعا با یزدان سر قرار میرفتم دیگه سراغم نیومده بود. دلم خیلی براش تنگ شده بود. اونقدر به در و دیوارای انبار زل زده بودم که حس میکردم دارم دیوونه میشم. نمیدونم چند روز بود توی انبار بودم. شاید یه هفته، شایدم 10 روز. حساب روزا از دستم خارج شده بود که یه شب کسی اومد سمت در انبار. چند تا ضربه کوچیک به در زد. سری رفتم سمت در. پرسیدم مادر شمایی؟ خیلی خوشحال شده بودم. فکر میکردم اونه. اما به جای مادرم صدای نحس گلپری بود که توی گوشم پیچید. با خشم گفتم برو گم شو عوضی. فکر کردی میذارم همینجوری بگردی؟ وای به روزی که از اینجا بیام بیرون. تلافی این روزا رو سر در میارم. گلپری که صدای خندیدنش میومد گفت روزی که از اینجا بیای بیرون دیگه عروس شدی. اختیارت دست خودت نیست. گفتم دهنتو ببند. مگه دست توئه که من کی عروسی کنم؟ با همون لحن مسخره ادامه داد و گفت پس خبر نداری چند روز دیگه قرار عاقد بیاد و تو رو واسه علی پسر عمو مرتضات عقد کنه. از این به بعد عروس ماه سلطان خانوم میشی. تازه فردا شبم قراره بیان خواستگاری. خودتو آماده کن دختر. از شدت عصبانیت خندم گرفته بود. خنده های عصبی بود. گفتم محاله. مادرم نمیذاره من زن علی بشم. گلپری گفت پیش خودت چی فکر کردی؟ فکر کردی چون چشمات سبزه و بابا 2 تا زمین داره میتونی با پسر خان عروسی کنی؟ بیچاره عروس اول خان از شهر اومده. میگن آقاش از اون کله گنده هاست. تا اینجور دخترها هستن آخه میان سراغ تو. اونقدر خشمگین بودم که دلم میخواست بهش حمله کنم. اما اون در لعنتی بین ما فاصله انداخته بود. دلم میخواست حسابش رو کف دستش بذارم اما نمیتونستم. اونم بدون این که دیگه حرفی بزنه با خنده از اونجا دور شد. داشتم دیوونه میشدم. نکنه راست گفته باشه. خدایا من از علی متنفرم. حتی نمیتونم نگاش کنم. خودت به هم رحم کن. مادرم چطور راضی شده بود من عروس ماه سلطان بشم. حتی فکرشم آزارم میداد. حتما آقام میخواست هرچی زودتر از دستم راحت بشه. به خیالش من آبروشو توی ده برده بودم. گریه میکردم و هرس میخوردم. اما من نباید کوتاه بیام. هر جور شده باید به گوش یزدانم برسونم. شاید بتونه کاری کنه. از علی متنفر بودم. همیشه خودمو ازش قایم میکردم چون خیلی بد اخلاق و بد عنق بود.
وقتی با اخماش به آدم نگاه میکرد انگار ارث پدرش رو از آدم طلب داشت یا میخواست ازت انتقام بگیره. حالا علی به کنار، کی میتونه زنمو رو تحمل کنه؟ مثل بید به خودم میلرزیدم. اخلاق علی هم دست کمی از مادرش نداشت. خدا میکردم گلپری دروغ گفته باشه و این حرفا رو به خاطر اذیت کردن من زده باشه. فردای اون روز دمدمای ظهر بود که در انباری باز شد. آقام توی چارچوب در با اخم ایستاده بود. زود بلند شدم و سر پا ایستادم. آقام با اخم گفت: امشب قراره برات خواستگار بیاد. نبینم پاتو کج بذاری یا اگه حرف اضافه بزنی استخوناتو خورد میکنم. باید خدا رو شکر کنی که با این آبروریزی که بار آوردی علی حاضر شده با تو ازدواج کنه. هرچند اونا از قضیه خبر ندارن، وگرنه زنمود محال بود رضایت بده. دلم میخواد زبون باز کنم و بگم من به علی هیچ علاقه‌ای ندارم. تازه برعکس خیلی هم ازش میترسم. اما خوب میدونستم هر کلمه‌ای که به زبون بیارم به ضرر خودم تموم میشه. آقام گفت: حالا هم بیا برو داخل خونه آبی به سر و رود بزن، لباسی عوض کن. چند روز دیگه قرار عاقد بیاد و به عقد هم درتون بیاره. از شدت بغض چونم میلرزید. حاضر بودم تموم عمرمو توی اون انبار بمونم، اما زن علی نشم، عروس اون زنموی افریتم نشم. نمیتونستم حرف بزنم. دیگه جون کتک خوردن نداشتم. در باز بود و من پای رفتن نداشتم. تا دیروز آرزون بود این در باز بشه، اما حالا نه. با صدای آقام که اسمم رو صدا میزد به خودم اومدم و از انباری بیرون رفتم. مادرم با اخ گوشه‌ای نشسته بود و مشغول گلدوزی بود. آقام بهش گفت: خانم، یه دست لباس تمیز بهش بده بپوشه، آبی هم به دست و صورتش بزنه، اینجوری جلوی مهمونا نیادا. مادرم جوابش رو نداد و اونم از اتاق بیرون رفت. همین که آقام پاش رو از اتاق بیرون گذاشت با عجله کنار مادرم نشستم. دستش رو گرفتم و با گریه گفتم: ننه، تو رو خدا التماست میکنم نذار منو شوهر بدن. من نمیخوام با علی ازدواج کنم. تو که میدونی اصلا خوشم ازشون نمیاد. مگه خودت همیشه نمیگفتی زنمو شیطانه و هر کاری که بگی ازش برمیاد؟ پس الان چطور میخوای منو به دست اینا بسپاری؟ مادرم با اخ گفت: اون موقع که توی جنگل با پسرا قرار میذاشتی باید فکر این روزاتو میکردی. مگه من بدبخت جرأت دارم رو حرف آقات حرف بزنم؟ چند روز مدام سرزنشم میکنه و میگه تقصیر توئه که سیمین این کارو کرده. به نظرت من چطوری میتونم باهاش مخالفت کنم؟ حال روز زندگی خودمو نمیبینی؟ گریم شدیدتر شده بود. هرچی التماس کردم فایده‌ای نداشت. به گفته مادرم آقام محال بود که کوتاه بیاد و حرفاشو هم زده بود. فکرم کار نمیکرد. نمیدونستم باید چه کار کنم و چطور از این مهلکه جون سالم به در ببرم. مطمئن بودم مادرم حالا که آقا بعد از 1 سال کبرا رو ول کرده و دوباره پیشش برگشته امکان نداره روی حرفش حرف بزنه. قبل از غروب بود که آقام اومد و لباساشو عوض کرد. آبی به دست و روش زد و به مادرم گفت: خانم، زود شامو بیار بخوریم، الان مرتضی اینا میرسن. باورم نمیشد. دستی خودمو بدبخت کردم. خدایا حالا چه خاکی تو سرم بریزم؟ من یه لحظه هم نمیتونم با علی زندگی کنم. بعد از شام بود که خانواده عمو مرتضی رسیدن. من توی اتاق بغل نشسته بودم و گریه میکردم. هنوز کامل ننشسته بودن که زنمون گفت: آقا میرزا، همین الان بگم من عروس نازک نارنجی نمیخوام که فردا تا لنگ زور بگیره بخوابه و من کاراشو بکنم. باید زرنگ باشه و خودش کاراشو انجام بده. تازه تو کارا هم به من کمک کنه. عمو مرتضی سینه‌شو صاف کرد و گفت: زن، بذار نفسمون تازه بشه، بعد شروع کن به شرط و شروط گذاشتن. اونا حرف می زدن و گریه من شدیدتر می شد. همون لحظه محلقا وارد اتاق شد و با دیدن من گفت: آبجی، چرا گریه می کنی؟ یعنی اینقدر از علی بدت میاد؟ گفتم: محلقا، خودت حاضری برای 1 ساعتم که شده این خانواده رو تحمل کنی؟ من حتی دلم نمیخواد توی صورت زنمو نگاه کنم، چه برسه به این که عروسش بشم و از صبح تا شب بر دلم باشه. داشتم اینا رو به محلقا میگفتم که یه لحظه فکری توی ذهنم جرقه خورد. اشکامو سریع پاک کردم.
دست محلقا رو گرفتم و با التماس گفتم محلقا تو خواهر منی مگه نه؟ دلت میخواد من خوشبخت بشم یا بدبخت؟ نگاهم کرد و گفت خب معلومه آبجی، دلم میخواد خوشبخت بشی. این چه حرفیه که میزنی؟ گفتم پس یه کاری برام بکن، تو رو خدا نذار منو به اینا بدن. به خدا من زن علی بشم خودمو میکشم و نمیذارم دستش بهم بخوره. خواهرم با تعجب گفت دیوونه شدی سیمین؟ آخه چه کاری از دست من برمیاد؟ نکنه انتظار داری برم با آقام بگم دست نگهدار؟ خب اون وقت که منو هم تو انباری میندازه. زود گفتم نه اما یه کاری از دستت برمیاد. اگه اونو برام انجام بدی شاید من دیگه زن علی نشم. با تعجب گفت چی سیمین؟ بگو دیگه. اگه بتونم حتما برات انجام میدم. منم دلم نمیخواد عروس این زنمو بشی. برای یه لحظه نور امیدی توی دلم تابید. دست محلقا رو محکم فشار دادم و گفتم ببین آبجی، یه کلبه توی جنگله. پل رودخونه رو میدونی کجاست؟ از سمت جاده درختی میری سمت پل. از پل رودخونه 2 تپه کوچیک رو میگذری و بعد میپیچی دست چپ. همون اطراف رو خوب بگردی میتونی کلبه رو پیدا کنی. لابلای درختاست. با تعجب نگام کرد و گفت در مورد کدوم کلبه حرف میزنی سیمین؟ توی اون کلبه چه خبره مگه؟ گفتم اون پسری که میگن من هر روز باهاش قرار میذارم بعد از ظهر میاد توی همون کلبه. تنها کسیه که میتونه منو از این شرایط نجات بده. فقط برو و بهش بگو میخواست سیمینو به زور شوهر بدن. محلقا اگه این کارو بکنی قول میدم برات جبران کنم. به خدا هیچ وقت این خوبی تو رو فراموش نمی کنم. من که نمیتونم از خونه بیرون برم اما تو میتونی. یه بهونه جور کن و برو. محلقا با ترس گفت سیمین آبجی، من میترسم نکنه آقام بفهمه و منو هم مثل تو توی انباری زندونی کنه. سعی کردم خودم آروم جلوه بدم و گفتم نترس محلقا، به خدا هیچ اتفاقی براتو نمیفته. این روزا همه نگاه ها سمت منه. همه حواسشون به منه که دست از با خطا نکنم. کسی کاری به تو نداره. خواهش میکنم همین یه بار به خاطر خدا. دیگه چیزی ازت نمیخوام. فقط نذار منو به علی بدن. محلقا یکم فکر کرد و بعد با ترس گفت انتظار نداری که این وقت شب برم تو جنگل؟ گفتم نه اصلا، ولی فردا بعد از ظهر حتما باید بری محلقا. اونم با شیء گفت و دیگه چیزی نگفت و رفت. بعد از اینکه آبجیم رفت دیگه چیزی نشنیدم. توی فکر و خیال یزدان غرق شده بودم. نور امیدی توی دلم تابیده بود. آخر شب بود که خانواده عمو بعد از گذاشتن قرار عقد خداحافظی کردن و رفتن. الان تنها امیدم به خواهرم بود. تا فردا بشه 1000 بار مردم و زنده شدم. مثل دیوونه ها توی خونه میگشتم و با خودم حرف میزدم. آقام قدغن کرده بود که از اون اتاق پامو بیرون بذارم. بعد از نهار بود که محلقا از مادرم اجازه گرفت تا بره از جنگل گلگاف زبون بچینه. آخه این کارو همیشه خودش انجام میداد. برا همینم مادرم بهش اجازه داد و اونم راهی شد. تا محلقا برگرده 1000 بار مردم و زنده شدم. از شدت اضطراب نفسم بالا نمی اومد. بالاخره بعد از ساعتی محلقا با کیسه‌ای پر از گلگاف زبون برگشت. مادرم حواسش به ما بود و نمیشد حرف بزنیم. بالاخره وقتی مادرم رفت توی مطبخ مثل جن زده ها روی محلقا پریدم و با هول گفتم چی شد محلقا؟ تو رو خدا بگو تونستی ببینیش یا نه؟ محلقا با قیافه‌ای گرفته گفت آره آبجی، دیدمش. بیرون کلبه روی کنده درختی نشسته بود. اما سیمین وقتی بهش گفتم قراره به زور شوهرت بدن چیزی نگفت و رفت. با دهن باز به محلقا زل زده بودم. شاید اشتباه گرفته بود. نکنه کسی جز یزدان اونجا بوده. بالاخره زبونم توی دهنم چرخید و گفتم نه محلقا، من مطمئنم تو اشتباه رفتی. محال یزدان این کارو بکنه. اون خودش همیشه میگفت میخواد بیاد خواستگاریم. شاید یکی دیگه اونجا بوده. نمیدونم. محلقا گفت آبجی، به خدا همون نشونه هایی بود که دادی. یه پسر قد بلند بود با چشم و ابروی مشکی و سیبیلای بلند. تازه
اخم غلیظی هم داشت که آدم ازش میترسید. بغض گلومو گرفته بود. نمیتونستم نفس بکشم. تمام آرزوهامو برباد رفته میدونستم. من به خاطر اون توی این مخمسه افتاده بودم و اون انگار که نه انگار. یعنی تمام اون حرفا، اون وعده ها، اون عشقی که توی چشماش میدیدم همه دروغ بود. خدایا حالا چیکار کنم؟ من نمیتونم علی و زنمو رو تحمل کنم. محلقا با ناراحتی از اتاق بیرون رفت و شروع کردم به گریه کردن. دیگه راهی نداشتم. باید تن به این ازدواج زورکی میدادم. گلپری راست میگفت. منو چه به پسر خان. تا روز بعد از اتاق بیرون نیومدم. بعد از ظهر بود که زنم اومد و با 1000 جور اخم و ادا و ناز به مادرم گفت فردا صبح زود آماده باشید. بریم شهر برا خرید. البته شکمتون رو صابون نزنیدا. پسر من آه در بساط نداره. فقط واسه جلو چشم مردم 4 تا خرت و پرت میخریم. اون حرف میزد و من توی اتاق گریه میکردم. غروب بود که آقام اومد و مادرم قضیه خرید رو بهش گفت. قرار شد آقام خودش با من بیاد. مامان سفره شام رو پهن کرده بود و من مثل همیشه اشتهایی نداشتم. گوشه اتاق دراز کشیده بودم و به چند روز آینده فکر میکردم که قرار زن علی بشم. از فکر این که علی دستش به هم بخوره بدنم مورمور میشد و حالت تهوع به هم دست میداد. آقام و مادرم داشتن راجع به جهیزیه من حرف میزدن. خواهرامم آروم داشتن شامشونو میخوردن که صدای در بلند شد. آقام گفت حتما مرتضی اومده و میخواد راجع به عروسی حرف بزنه. از اونجایی که شب بود آقام خودش رفت در رو باز کنه. توی این مدتی که آقام هر شب توی اتاق ما میخوابید گلپری میومد و پیش کبرا میموند تا تنها نباشه. بالش زیر سرم خیس اشک شده بود که با صدای مرد ناشناسی از جا پریدم. مادرم دست پاچه خودشو به حیاط رسون. منم از پشت پنجره نگاه میکردم. اینجوری که مشخص بود از طرف خان اومده بودن و میخواستن آقام رو با خودشون ببرن. وای خدای من، حتما یزدان چیزی گفته. بیشتر از این که خوشحال بشم ناراحت بودم و شوکه شده بودم. مطمئناً خان میخواست آقام رو تنبیه کنه و زهر چشم ازش بگیره، وگرنه اون که به این راحتی راضی به ازدواج ما نمیشد. آقام سری توی خونه دوید و با نگرانی لباساشو عوض کرد و با ترس به مادرم گفت خدا به خیر بگذرونه زن، نکنه خطایی از ما سر زده که خان پی من فرستاده. محلقا با تعجب نگاهی به من کرد و هیچی نگفت. خدایا نکنه آقامو فلک کنن. لعنت به من که جز دردسر چیزی براشون نداشتم. کاش منو فلک کنن. همین که آقام از خونه بیرون رفت حالم بدتر شد. مادرم توی خونه راه میرفت و ذکر میگفت. اون موقع ها خان روستا حتی اجازه کشتن رعیتش رو هم داشت، چون پشتش به بالا گرم بود. شب از نیمه گذشته بود و هنوز خبری از آقام نبود. گریه میکردم و توی سر خودم میزدم. مدام به یزدان فحش میدادم و خودم رو سرزنش میکردم. همه خوابشون برده بود. فقط من و مادرم بیدار بودیم که آقام در حیاط رو باز کرد. وارد خونه شد. وقتی دیدم با پاهای خودش اومده نفس راحتی کشیدم. خدا رو شکر پس فلک نشده بود. مادرم زود جلو پرید و گفت کجا بودی میرزا؟ نصف عمر شدیم. جونم بالا اومد. بابا با خنده گفت چرا نصف عمر؟ شانس در خونمون رو زده زن. از الان دیگه نونمون تو روغنه. مادرم با تعجب گفت چرا آقا؟ مگه چی شده؟ آقام گفت خان میخواد با ما وصلت کنه. برا پسر کوچیکش زن میخوان و انگار سیمین ما رو زیر نظر گرفتن. فکر کن زن، پسر خان دامادمون میشه. همین سیمینی که تا 2 روز پیش میخواستم تو حیاط چالش کنم و دوست نداشتم سر به تنش باشه، میخواد برا ما عروس خان بشه. منو بگو که التماس مرتضی میکردم بیاد برا علی اینو بگیره. دیگه صدایی نشنیدم. حس کردم نمیتونم روی پاهام بمونم. دستمو به دیوار گرفتم و نشستم. وای باورم نمیشه. یعنی کابوس این چند روز تموم شد. دیگه قرار نیست زن علی بشم. خدایا ازت ممنونم. قول میدم اگه این ازدواج به خوبی و خوشی سر گرفت یه تیکه طلا بندازم تو امامزاده. همون لحظه مادرم گفت پس به آقا مرتضی چی میگی میرزا؟ با اونا قرار عقد گذاشتی. فردا صبح میخوان بیان برن خرید. آقام با خشم گفت
یعنی مرتضی میخواد رو حرف خان حرف بزنه؟ من که طرف حسابش نیستم. مشکلی داره بره به خان بگه. نمیتونم دختری رو که خان دست روش گذاشته دو دستی تقدیم مرتضی کنم. توی دلم کیلو کیلو قند آب میشد. وای که چه حال خوبی بود وقتی به این فکر میکردم که اگه کبرا و گلپری بشنون حالم دگرگون میشد و بهتر میشدم. خندم میگرفت که تا همین چند ساعت پیش داشتم جون میدادم و حالا در حال خط و نشون کشیدم برای گلپری و کبرا بودم. به گفته آقام قرار بود چند روز دیگه نوکر خلفتای خان بیان و منو به عمارت ببرن و اونجا عروسی برپا کنن. آقام از خوشحالی توی آسمونا پرواز میکرد و رو زمین بند نبود. مادرم هم دست کمی از اون نداشت. اما بدتر از اونا خود من بودم که از خوشحالی نفسم بالا نمی اومد. ضربان قلبم بالا رفته بود. حس میکردم هر لحظه قلبم میخواد از سینم بیرون بزنه. قرار شد فردا آقا خودش جواب عمو مرتضی و زن عمو رو بده. میدونستم کینه سختی از عموم به دل میگیرن، اما مهم نبود. دلم میخواست قیافه گلپری و کبرا رو وقتی که نوکر کلفتای خان دنبالم میان ببینم. اون شب آقام اونقدر دیر اومده بود که مطمئن بودم کبرا و گلپری خوابشون برده، چون هیچ صدایی ازشون نمیومد. حتی صدای گریه های دخترش هم نمیومد. از شدت ذوق و خوشحالی تا دمدمای صبح بیدار بودم. صبح زود بود که با صدای در بیدار شدیم. حتما زنمو بود و اومده بود دنبالمون تا برای خرید به شهر بریم. آقام بلند شد و بیرون رفت. مادرم از توی پنجره نگاهی توی حیاط انداخت و گفت خدا خودش به خیر بگذرونه. هنوز جمله مادرم تمام نشده بود که صدای داد و فریاد زنمو بلند شد که میگفت مگه ما مسخرتونیم؟ تا دیروز که التماس میکردی بیایم دخترتو بگیریم، حالا میگی میخوام شوهرش بدم به یکی دیگه؟ اگه این کارو بکنی نمیذارم آب خوش از گلوتون پایین بره. آقامم صداشو بالا برده بود و با عصبانیت گفت دهن منو باز نکن. فکر کردی من میام پسر خانو میدم جای پسر تو؟ حرفی دارین بریم با خود خان بزنین. زنمو که معلوم بود حسابی هرسش گرفته در حیاط و محکم کوبید و رفت. کبرا و گلپری که معلوم بود با سر و صدای پدرم و زنمو از خواب بیدار شدن جلوی اتاق ایستاده بودن و با دهن باز ما رو نگاه میکردن. باورشون نمیشد یه شب همه چیز به هم خورده و من قراره عروس خان بشم. اما من اون لحظه خوشحال ترین آدم روی زمین بودم. از قصد جلوی در رفتم و با خنده به گلپری نگاه کردم. از چشماش آتیش بیرون میزد. ابرویی بالا انداختم و داخل رفتم. میدونستم حالا حسابی پکر شدن. مادرم با آقام گفت من از این ماه سلطان میترسم آقا. هر کاری بگی ازش برمیاد. یه کاری نکنه به ضررمون بشه. آقام با خونسردی گفت هیچ غلطی نمیکنه. الان دیگه با خان طرفه. دست از پا خطا کنه گیساشو میچینه و وصل میکنه به لباسش. آقام خوشحال بود و مدام با مادرم حرف میزد و با ذوق میگفت پس فردا که خویش و قوم خان شدیم دیگه حرفمون توی ده برش داره. تازه خان گفته یه تیکه زمین و چند تا گاو و گوسفندم میده واسه شیربهای سیمین. مادرم که با ذوق به حرفاش گوش میداد دهن باز کرد و گفت آقا میرزا یادته چقدر منو واسه این دخترا سرزنش کردین؟ حالا ببین چه بخت بلندی نصیب شده. تو خوابم نمیدیدیم هم سفره خان بشیم. ابروهای آقام کمی توی هم گره خورد اما چیزی نگفت. سیبیلشو تاب داد و از اتاق بیرون رفت. به گفته آقام قرار بود چند روز دیگه فرستاده های خان بیان و منو ببرن. مادرم لباسامو توی بخچه چیده بود و کناری گذاشته بود. یه روز ظهر بود که مردی از عمارت اومد و پیغام داد که فردا صبح زود عروس آماده کنید. مادرم تا این حرفا رو شنید زودی وسایل رو جمع کرد و با عجله به گرمابه رفتیم. انگاری توی خواب و رویا بودم. باورم نمیشد که دارم عروس عمارت خانه بزرگ میشم. اونم زن یزدان، کسی که از ته دل دوستش داشتم و دیوونه وار عاشقش بودم. روزی که به خاطر نگاه کردن توی سوراخ حمام عمارت از ترس نفس میزدم و توی کوچه ها میدویدم تا مبادا دستشون بهم برسه، هیچ وقت فکر نمی کردم یه روزی به عنوان عروس
پا به اون عمارت بذارم.